خب بعد از این یه چیز ویژه داره. نه! بازی Back to the Future! He's joined us at Respawn to craft a completely new experience in VR. The team is creating a riveting and emotional journey through World War II like you've never seen or played. چه موزیکی داره؟ سلام، خوش اومدید به همین گیم شو و ویژه برنامه واکنش و بررسی اوپنینگ نایت گیمزکام که به طور اختصارش میگن ONL، یعنی اوپنینگ نایت لایو، که افتتاحیه نمایشگاه گیمزکام 2020 با مجریگری جف کیلی که خب الان یکی دو هفته است همینطور دارن هایپش میکنن و خب همیشه وقتی جف کیلی میخواد یه برنامه بذاره هایپ رو سقفه. منم خیلی دوست دارم کاراشو و برنامه‌ای که میذاره و خب البته من این نمایش رو لایو نگاه نکردم و 3 تا از تریلراش، یعنی تریلر رچت اند کلنک، تریلر استار وارز، اسکای واکر اویکنینگ، اسکای واکر ساگا و در نهایت اون تیزر سینماتیک کال آف دیوتی بلک آپس کولد وار رو تک نشستم اون تریلراشو نگاه کردم و واکنشاشو گذاشتم روی صف. هم واکنش اولیه‌شو برام اینجا دیگه حالا خیلی اونجور واکنش اونجور نمیخوام نشون بدم، بیشتر یه دور دیگه نگاهش می‌کنیم با هم دیگه. اما خب یه سری مصاحبه‌ای در حین این نمایش شده، خیلی بازی‌های دیگه معرفی شده که خب دیگه اونها رو گذاشتم که اینجا مزه‌ش هم بمونه برای این برنامه و خب میگم بیشتر مصاحبه‌ها مهمه و اینکه چه چیزایی در رابطه با بازی‌ها گفتن. دیگه بیشتر از این نمیخوام کشش بدم، ولی طبق معمول اگه برای اولین بار همین گیم شو رو می‌بینین یا تا به حال اون دکمه سابسکرایب رو نزدین، همین الان سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید که هر وقت ویدیو جدید گذاشتم ازش با خبر بشین. دیگه بریم ONL رو با هم دیگه شروع کنیم. خب 4 3 2 1 به گیمزکام خوش اومدید. برو بریم. کلی هیجان دارم. من خیلی از چیزایی که نشون دادن نمیدونم چیا بودن. اوه کایل باسمن، عشق من این کایل باسمن. همیشه استریماش نگاه میکنم. آره میدونم شما خیلی سوال داشته باشیم. مثلا سوال اینه که من کیم؟ این یه شوه؟ نه نه این پری شوه. فعلا یه 20 دقیقه میخوایم من با هم دیگه فقط صحبت کنیم قبل از اینکه اون شو بزرگمون شروع بشه. یه آدم خیلی فانیه. تو ایزی الایز هم بود جدا شد. دیگه اون شو اصلی مال جف کیلیه. اینجا منم با این هدبندی که دارم و فقط چرت و پرت میگم. ولی نه فقط اینا نیست، میخوام کلی بهتون تریلرهای که برای اولین بار نمایش داده میشن رو بهتون بدم. In fact, we should, I think, start off with a trailer. We'll talk about Opening Night Live. It's going to be big and fun and awesome. But I feel like the best way to kick off a pre-show is just to get right into one. Our first world premiere trailer اولین ورد پریمیر اون که اولین بار داره نمایش داده میشه. at an Inside Xbox event. یه بازی بود که توی اینساید ایکس باکس امسال Scarlet Nexus. اوه بعد اسکارلت نکسوس نشون بده. اینو بازی قبلا توی ایکس باکس اینساید ایکس باکس دیدیم. یکی از عجیب ترین چیزایی که میشه تو ایونت ایکس باکس دید. بازی که من شدیداً یاد چیز میندازه، استرال چین. حتی موزیکش هم یاد استرال چین میندازه منو. اصلا خود استرال چینه. استرال چین همون بازی است که برای نینتندو سویچ اومده بود. انحصار نینتندو سویچه. میگه تو کارهای خودتو میکنی، حالا منم روش خودمو دارم. Scarlet Nexus. اسمارت دلیوری با آنریل انجین هم ساخته شده.
If you're just now joining us, this is the Gamescom Opening اگه تازه ما Night پیوستین این پریشو اوپنینگ نایت لایو and I'm Kyle Bosman, not در ضمن این یه بازی بود انیمه نبود و منم کایل باسمنم. Much less than now, we are counting down the minutes until the big show Opening Night Live in which you're going to get fresh looks میشماریم تا برسیم به شو اصلی. Destiny 2 چیزهای در رابطه با فال گایز سیزن 2 می‌خوایم بفهمیم. درباره کال آف دیوتی می‌خوایم بفهمیم. Cindy Goodman from IGN is going to be giving out the Gamescom awards for best PC game, best PlayStation game, best می‌خواد Xbox جایزه هم game, بدن. بهترین بازی PC، بهترین بازی PlayStation from IGN that they are debuting this week at Gamescom. Lots of stuff. و کلی برنامه‌های جدیدی که آیجین می‌خواد به چیزاش اضافه کنه اینجا بخواد اناونسمنت نشون بده. ولی فعلا برای این پیشنمایش The game next that we're going to see is called Quantum Error. And کوانتوم ارور رو می‌خواد نشون بدن. It's time to put the kids to bed. فعلا وقتش بچه‌ها رو بفرستیم برن بخوابن چون این بازی قراره ترسناک باشه. وای کایل واسپر خیلی داره باحال اجرا می‌کنه. The kids to bed. خب این بازی انحصاری پلی‌استیشن هم هست روی کنسول فکر کنم تا جایی که میدونم. این همون سازنده‌ایه که اومد رید به همه اینایی که میگفتن پلی‌استیشن نمیتونه 4K اجرا کنه. به نظرم ما تونستیم انجامش بدیم. گفت که نه خیر ما داریم رو پلی‌استیشن 5 به راحتی این بازی رو 4K 60 فریم اجرا می‌کنیم. تازهش 70 فریم هم هست ولی می‌خوایم برسونش به 60. این بود که اومد رید به اونایی که چرت پرت میگفتن. بازی ترسناک خوشم نمیاد. حتی برای پی سی هم میاد ولی این دکمه‌های پلی استیشن نشون میده. یعنی این نسخه رو پلی استیشن اجرا میشه الان. دکمه‌های پلی استیشن نشون میده، مثلث مربع نشون میده. حتی گرافیکش اونجور مثلا مثل رشتن کلنک و اینا نیست ولی یعنی میخوام بگم که این بود که اومد رید به اونا. یه جورایی شبیه دومه ولی خیلی پایین‌تر گرافیکش. وای انسان ها میتونن به بی نهایت برسن. من از بازی ترسناک خوشم نمیاد. کوانتوم ارور ترسناکش هم باید ترسناک خوب باشه. این ترسناک های تریپ همین چیزیه. چی اسمشون بازی؟ Outlast. خب کلی چیزای دیگه هم داریم هنوز براتون داریم و حتی یه مصاحبه با جف کیلی و بعدش synonymous with racing and innovation and a key partner of Gamescom for years. Ford. They're about to exclusively reveal the first ever car made with gamers for gamers. اولین بازی که برای گیمرها و همراه با گیمرها تو ذهنشون گیمرها بودن و خب یه تبلیغ برای شرکت فورده که این ماشینی که الان میخوان برای اولین بار نشون بدن با کمک گیمرها ساختنش. پروژکت P1 چیه این بازیه؟ So on to our first global announcement. Please welcome our first ever Team Fordzilla Project P1 model. Project P1. خب این چیکار میکنه این ماشینه؟ واقعی یا عکس فقط؟ یا خدا گیمرها روی نظر دارن این شکلی بسازنش؟ جالبه ولی چقدر تریلر بدی براش ساختن. ماشین پول یا خدا اون چه پیچ زدنی بود. انگار بازی های مال نینتندو قدیمی ها آتاری. میگه حالا دومین معرفی رو داریم. میگه شما انقدر ما رو هیجان زدی کردین سر این ویدیویی که دیدین که حالا تصمیم گرفتیم نمونه واقعیشو بسازیم. این فقط شروع کار بود. الان پیرس Video games and writing are absolutely my two favorite passions. اگه ویدیو گیم ها نبودم من احتمالاً خیلی بیشتر درباره ویدیو گیم ها می‌نوشتم ولی خب چون ویدیو گیم ها هستن یکم از وقتمو می‌ذارم برای بازی کردن. از این یارو خوشم نمیاد. میگه اگه گیم ها نبودم من چیکار می‌کردم؟ میگه خب من از تکنولوژی اینجور چیزا خوشم میاد. میگه ولی خب تو باید روی تکنولوژی کار کنی تا بتونی دربارشون حرف بزنی.
out TV watching. آره میشد کلی تلویزیون نگاه کردن اینجور چیزا. I probably would start to game. I think I will try something to put some smile on the face of everyone. میگه من اگه بازی‌ها نبودن اتفاقا کاری می‌کردم که بقیه رو بخندونم. And read more books. میگه اگه بازی نبودن بیشتر میرفتم سینما و کتابای بیشتر می‌خوندم. راست میگم منم اینجوری بودم. اگه بازی نبودن بیشتر فیلم می‌دیدم و کتاب بیشتر می‌خوندم. This is only the second year of ONL existing. این دومین سالیه که اوپنینگ نایت لایو داره اجرا میشه. Unconventional. So to ولی امسال به خاطر کووید 19 مقدار تغییر کرده چیزا. Geoff Keighley. به جف کیلی خوش آمد بگید. مسابقه کایل باسمن با جف کیلی. And executive producer of Opening Night Live. How you doing, Jeff? چطوری جف؟ I'm doing great, Kyle. How are you? Doing okay. So back in کایل باسمن عشق منه. Gamescom said we're going digital this بهترین year. پادکست که اجرا می‌کرد مال ایزی الایز بود. ONL and how that's going to look. Well, we knew last year we were going to do another ONL this year because it was a big success. امسال که این تغییر اتفاق افتاد میدونستی امروز میخواین چی کار کنین؟ میگه آره خب ما اون موقع میدونستیم بخوایم چیکار کنیم ولی بعضی اتفاقایی که افتاد امسال داریم زنده اجراش میکنیم و خیلی تغییر کرده. ولی خب هدف ما این بود که حتما ONL رو انجام بدیم برای کل دنیا انجامش بدیم. خب من بهت گفتم که همون موقع ما همینطور که داشتیم سامر گیم فست رو نشون میدادیم خب چرا فینال نهایی اون سامر گیم فست نباشه همین ONL. بله خب من میخواستم شوی که میخواستم برای ONL باشه خیلی بزرگتر از سامر گیم فست باشه و یه جورایی کل صنعت رو بیارم دور هم دیگه. بنابراین این برنامه به طولانی همون یه شو معمولیه. آره 2 ساعت برنامه است. The big stuff, آره چیزای گنده داریم، کال آف دیوتی داریم، interesting titles. Of course, we're going to کلی بازی‌های جالب. بعد یه مش چیزای نسل آینده. فالگای سیزن 2 داریم که خب توی چند هفته گذشته برای خودش یه رویدادی شده. و کلی هم چیزای سورپرایز داریم، نکست جن داریم و یه نمایش کامله. آیا قراره پشت سر هم باشه تریلر یا نه؟ مصاحبه هم وجود داره. آره خب تریلر ها میبینید بعضی وقتا یه سری گیم پلی های طولانی میبینید. چند تا مصاحبه هم هست با چند تا از بازی سازها. چند تا مهمون ویژه داریم. یه چیزی که میخوام بهتون بگم که همون اولش بهتون بگم shock and awe announcements of new games similar to last year. که اینجا قرار نیست مثل Gamescom سال پیش که پشت به پشت بازی خفن باشه. مثل سورپرایزهای بزرگی توش هست. ولی خب یعنی میخواد انتظارات رو بیاره پایین. خب بیشتر بازیایی که اینجا میبینید بازیایی که قرار برای هالیدی بیان یعنی برای تعطیلات بیان بازیایی که سال آینده میخوان بیان و شاید هم مثل آپدیت روی بازیایی که وجود دارن همین الان مثلا DLC میخواد براشون بیاد یا شاید ممکنه همونا ممکنه سورپرایز کنه. جف من خودم شخصا خیلی دوست دارم این چیزو ببینم این شو رو ببینم. آره خیلی درست کردن این شو خیلی برای خودم هیجان انگیز بود. البته چالش‌هایی هم وجود داشت وسط این کووید 19 و اینا ولی خب خیلی برام ارزش داره که تونستم دوباره این گیمز کام بیام بشینیم دور هم دیگه و با هم دیگه بریم جلو. خب ما این روزا نمیتونیم از خونه بیایم بیرون یه ست داشته باشیم اینا ولی خب سعیمون رو میکنیم که همون حس جادویی که در نمایش زنده داریم و همینجا به صورت آنلاین ایجاد کنیم براتون. ولی خب علت که برای همین انتخاب کردیم که این برنامه رو به صورت زنده برقرار کنیم تا انرژی رو چیز کنیم، انرژی رو نگه داریم. یه مرسی کارلرز که پریشو رو چیز کردی موجیگری کردی. That was basically an interview with my boss using questions that I mostly already know the answers to. So considering all that, یه خب این مسابقه که دیدین مسابقه با رئیس من بود که سوالا از پرسیدم که دقیقاً جواب همش قبل از که بپرسم میدونستم ولی خب دیگه اینجوری کار میکنه دیگه. چی بود این نفهمیدم. اوه دیرت 5 Playgrounds دیرت خیلی وقته. اوه میخواد گیم خانه نشون بده. اوه نه گیم خانه نیست مسابقات ماشین جنگیه. چه زمین بزرگی. اوه
بسازیم خودمون. یاد اون بازی موتوری نینتندو افتادم. Create your playground. شهر بازی خودتون رو بسازین. دن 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 این آهنگ خیلی برام آشناست. آره خیلی معروفه این آهنگ. جیم سشن. اوه ببین چه حرکتایی زدن. بعد مکانهایی که درست میکنید اگه لایک بخوره هی میاد جلوتر و بقیه پلیرها میتونن بازیش کنن. چی نوشته؟ گیت کراشر. گیم مودهای مختلف، اسمک اتک. ولی یه جورایی گیم پلیش به نظر میرسه مثل درت دیگه شبیه ساز نیست، خیلی آرکیدی شده. درت 5. خب ومپایر، مود ومپایر. او مود خوناشام. اوه رنو جیمخانه. To be continued. ادامه خواهد داشت. کی ادامهش میدیم؟ برای همه چی هم میاد. بغیر از نینتندو سویچ. So you think like a vampire bit a car? خب به نظرتون اینجا قضیه این بود که یه ومپایر خوناشام یه ماشین رو گاز گرفت. خب نمیشه بود ادامه داره. پس بالاخره بعد بریم چی میشه. حالا وقتشه که این پریشو رو دیگه تمامش کنیم. خب الان من دارم کامنت های شما رو میخونم و همه دارن Well, let's kick it off. Reason number 10 to be excited for Opening Night Live 2020. Feeling excited for next gen again. Number 9. برای این برنامه چیز داشته باشید. Reason to be excited for Opening Night Live 2020. نمیدونم خیلی تند حرف میزنه. Number 7. It will mean this pre-show is finally over. Number 6. Call of Duty Black Ops Cold War. خب کال آف دیوتی بلک اپس نشون بده. دلیل پنجم. Shadow Drops. قرار شادو دراپ داشته باشیم، یعنی بازی‌ها رو یه دفعه معرفی کنیم و همون موقع بتونیم برید بازیشون کنیم. سیزن دو فال گایز. Actual gameplay from a mysterious PlayStation 5 exclusive. قرار یه گیم پلی از یه بازی اکسکلوسیو از پلی‌ستیشن 5 ببینیم. چه بازی؟ همه چیز توی زندگی من گنده. اولین دلیل برای اینکه باید بشینیم اینجا نگاه کنیم اینه که جف کیلی داره میگه این شو خیلی خوبه. از منتظر باشید تا بشینیم نگاه کنیم. From 2018 that can only be described as dinosaursy. Enjoy. خب یه بازی میخواد نشون بده که من نفهمیدم چی بود منظورش. وای اِوولوشن جوراسیک پارک اِوولوشن اومد رو نینتندو سویچ. با ایوال خریدمش 3 سوت. حرفی نمیشه. این بازی خوراک نینتندو سویچه. Build your own Jurassic World on the go. یعنی در حالی که دارید راه میرید این برای خودتون. چه گرافیکش هم خوب ساختن. نسبت پلی استیشنش خیلی افت نداشته. ببین جوراسیک پارک خودمون رو بسازیم. من عاشق دایناسورم همیشه. ولی خب گرافیکش رو آوردن پایین ها. من اینو رو پلی استیشن دارم. اوه طوفانم میاد. بکنم نسخه کامپلیت ادیشنش باشه. کامپلیت ادیشنه ها. 7 نوامبر میشه کی؟ یه هفته دیگه است بکنم. نه خیلی وقتی. 2 ماه دیگه مونده. Available to pre-purchase for Nintendo. الان میتونید برید بخریدش از برای ایول خبر خوبی بود. خب اینم از اینم از پریشو. مرسی کایل. کایل واقعا دوستش دارم. این آدمی بود که باعث شد من عاشق پادکست بشم. حتما استریماشو توی کایل باسمن میتونید نگاه کنید و خب پادکست هایی هم که تقریبا 2 ماه پیش توی ایزی الایز داشت ولی خب برنامه دلایل جداش در ایزی الایز. خدافظ کایل. و توی استریماش هم همیشه جواب میده. من قد باهاش صحبت میکنم وقتی میرم توی استریمش خیلی کارش درسته. اوه صدای خود جف کیلیه. اوه اون چه بازی بود؟ چقدر داره چیزای ایکس باکس نشون میده. بکنم میخواد ایکس باکس بهتر کنه. ببین ایکس باکس هی داره چیزای اوه گوست آف توشیما.
نه فکر کنم بیشتر یه دونه چیزه، یه دونه تیزره. به گیمزکام خوش اومدید و آینده گیمینگ لایو از برلین. نه لایو از برلین نیست، لایو از لس آنجلس، اشتباه گفتم. سلام به همه، من جف کیلی ام و خوش اومدید به گیمزکام افتتاحیه گیمزکام 2020. خب گیمزکام امسال یه مقدار با حالت عادی متفاوته و امیدوارم که شما و خانواده‌تون حالتون خوب باشه توی خونه. امسال بازی ها ما رو خیلی آروم کردن و ما رو بیشتر هم کانکت کردن. و خب با وجود فکرم گفت نسل بعد بازی ها هی داره بهتر میشه. امشب 35 تا بازی قراره بهتون نشون بدیم. امشب اولین نگاه به سیزن دوم فال گایز رو ببینید و بعد گیم پلی دمو از رچن کلای که ما دیدیمش. البته چند تا سورپرایز هم این وسط داریم. ولی قبل از اینکه شروع کنیم میخوام از تمام بازی سازی ها و کسانی که موقعیت چالش برانگیز کمک کردن که این شو شکل بگیره و ما سرگرم بشیم. و این شو بدون افرادی که دور هم بودن غیر ممکن، یعنی ممکن نبود. بنابراین میگه امیدوارم امشب به شما نشون بده که چرا ما بازی کردن و دوست داریم. دقیقاً. خب میخواد کال آف دیوتی که بلک آپس رو شروع کنه. خب دن او این یارو کی بود؟ قیافش آشناست. آره جف، یه پروژه رویایی بود برای ما که روش کار کنیم. ما میدونستیم که این کال آف دیوتی بلک آپس کولد وار ادامه مستقیم بلک آپس 1 و کلی مأموریت‌های توته برانگیز و اینا هست که می‌خوایم بریم اینا رو همه رو با هم قاطی پاتی کنیم و شما رو ببریم توی دوران 1980 و اوج جنگ سرد. Well, you start playing with Black Ops, everyone wants to know characters. We saw yesterday in the reveal trailers, you know, some familiar وقتی با بلک آپس شروع می‌کنیم همیشه دنبال کاراکترها هستیم. اینکه کاراکترها چجوری ان. خب وقتی میگی این ادامه بلک آپس 1 پس این ما میتونیم چهره‌های آشنا رو ببینیم مثل وودز، میسون اینا. میگه آره خیلی از کاراکترها رو می‌خوایم برگردونیم. میسون رو می‌خوایم برگردونیم. و کلی کاراکترهای جدید داریم. و خیلی خوشحالم که تونستیم خیلی کانکشن ها با نسخه اول ایجاد کنیم و این دقیقاً ادامه نسخه اوله. امیدوارم یه دونه ریمستر از یکش بدن اینجوری که این داره میگه. من یادم نمیاد چی بود یکش. Yeah, one of the driving forces from early in development was to say, let's take this Black Ops thrill ride and infuse it with some player choice and some player freedom. Anything we can do to give the player a little more ما از همون اول به این فکر بدیم که وقتی اینو داریم میسازیم یه سری انتخاب ها به پلیر ها بدیم. بنابراین شما میتونید شخصیت خودتون رو توی بخشی کمپین کاملا کاستومایز کنید. توی اون ماموریت‌ها مثلا و خب یه سری ماموریت‌های گذاشتیم که تو شما انتخاب کنید چه اتفاقی بیفته که تغییر میده خط بازی رو و یه سری ماموریت‌های اپشنال داره که اگه دلتون بخواد انجامش ندید، دلتون نخواد انجامش نمیدید. بنابراین شما این قدرت دارین که انتخاب کنید چجوری شخصیتتون رو درست کنید. و بعضی از انتخابایی که می‌کنید پایان بازی رو عوض می‌کنه. پس چند تا پایان داره؟ آره برای اولین بار کال آف دیوتی چند تا پایان خواهد داشت بر اساس انتخابایی که ما می‌کنیم. خب ما قبلا این کارو تو بلک آپس 2 کرده بودیم و خب دوباره بخوایم این کارو بکنیم. نمیدونم من یادم نمیاد. بلک آپس 2 چه انتخابی می‌کردیم من یادم نمیاد. Since you got a switch there, maybe you could flip the switch on something exclusive for us, right? What are you going to show us? Yeah, absolutely. This is really exciting because this will be the first time we've shown this outside the walls of the development studio. This is a scene from earlier in the game, and it's a critical point that really shows the narrative of the world and shows this threat that our heroes are going to be battling. So let's take a look. این چیه قضیه؟ خودمون ویدیو هر خودمون دیدیم نشون بده.
آره میخواد همون نشون بده. 1943 یه سری اطلاعات ویژه از یه محلی به اسم لوس آلاموس دزدیده شدن که مسئولش پرسیوس بود. 1960 جنگ ویتنام، سربازان ویتکانگ به رهبری پرسیوس برنامه چیدن که برن یکی از بمب‌های اتمی آمریکا رو بدزدن. خب 5 روز قبل دوباره اطلاعات به دست اونست که پرسیوس فعال شده و میخواد به غرب حمله کنه. پرسیوس بزرگترین تهدید برای آزادی جهان. آقای چیز ما میدونیم این پرسیوس خیلی واقعی نیست و بیشتر یه جور افسانه است. دو تا با هم دیگه نگاه کنید چی داره میگه. اون فقط یه بوگیمن و این دوست داره. اینا رو بعد ترجمه کردم قبلا. قربان من میخوام این مأمور CIA راسل ادریل است که این یکی از افرادی که حتی نزدیک شده بود اون رو بتونه بگیره ولی نتونست. خب آقای ادلر ما چرا باید این پرسیوس رو اینقدر جدی بگیریم؟ شما ما نیاز ندارین جدی بگیریم. آره ولی بعدش کلی آدم بی‌گناه میمیرن. چرا هم چرفی میزنیم؟ قربان هر وقت که پرسیوس میاد تعادل جنگ سر رو به هم زده. حالا که بعد از 13 سال من میگم 30 سال چرا قاطی کردم، بعد از 13 سال اومده دوباره میخواد بریزه به هم یه کار بدی بکنه. بله آقای رئیس جمهور. این جیسون هاتسونه و اینم راسل ادریل. من اسمای اونا رو میدونم. فکر کردیم مأموریت قبلی اونا رو کی تایید کرد؟ آیا این تهدید واقعیه؟ بله قربان ما معتقدیم که همینطوره. میتونید جلوی پرسیوس رو بگیرید؟ بله قربان میتونید. همین الان یه سری آمادگی‌ها رو انجام بدیم. قربان درخواست اونا خیلی غیر قانونیه. میتونه غیر قانونیه. اگه روزنامه‌ها بفهمن کارمون تمامه. چی داری میگی؟ تو میدونی ما کی هستیم؟ ما هر موردی که انجام میدیم غیر قانونیه. سرگرد ما پایه‌های کارمون اینه که همیشه میتونیم انکار کنیم. رئیس جمهور میگه که نه خیرم. اگه آقای ادلر میگه این کارو میتونیم انجام بدیم شما این مأموریت دارید که انجامش بدین تا از زندگی آزاد ما در برابر اون شیطان بزرگ مراقبت کنه. بنابراین هیچ وظیفه و هیچ وظیفه بزرگتر از این کاری که شما میکنید نیست. کاری که به آمریکا و کل دنیا سود میرسونه. میدونم که شما ما رو نابید نخواهید کرد. اینو دیده بودیم. Tonight we have some new game announcements for you guys as well, including this one, a new next-gen narrative action-adventure game from Reflector Entertainment in Montreal. It's called Unknown Nine. The game tells the story of Haruna, a woman raised on the streets of India and haunted by visions of her own death. Haruna struggles to understand her mysterious innate abilities to manipulate the unseen. تو خیابان‌های چیز هندوستان. این اولین نگاه به بازیه. ببین چجوریه نکست جنش. اگه اونا این انجین باشه خدا، اینا اگه سی جی نباشه خداست. ولی سی جی آخه قطعا سی جیه. اوه چه محیطی رو انتخاب کردن، خیابونای هندوستان. نه اوه یه سری قدرتایی داره دختره. چه موزیکی. اوه ببین ما زودتر اون داره میاد پایین، ما زمان رو نگه داشتیم. خب جالب شد قضیه. کمان چه حس خوبی داره بازیش. Unknown number 9 Unknown شماره 9 Awakening بیداری. خب این شد از اون بازیایی که منتظرشم. کوچولو از گیم پلیش نشون بده، منتظر یه چیزی باشیم که واقعا این اولین نگاه من سی جی نشون میدن. این سی جی بود، ارزشی نداره. تا خود بازی رو ندیدید هیچ ارزشی نداره سی جی. فقط منتظرش باشین که نسخه بعدش بیاد. اسمش رفلکت.
اوه اینا کیان؟ All right, let's get to the gameplay. One of this year's biggest games has been Doom Eternal. بهترین شوتر تاریخ DLCش. نگاه اختصاصی برای اولین خدایان کهن. ایول چک دیس اوت. واقعا این بازی بهترین شوتر تاریخه. رو دستش هم ندیدم من. اوه واسه تو گرافیکو ببین خدا وکیلی. این رو پلی استیشن 4ش همین جوری بود قشنگ. اوه پس قضیهش چیه؟ خدایان گذشته رو بیدار میکنیم؟ چی بود اسمشون؟ میکرها بودن؟ واقعا هم داستانش خوب بود، هم موزیکش خوب بود، هم گیم پلیش، هم گرافیکش، همه چیش خوب بود. واه قطعا اگه بیاد بازیش میکنیم. عجب بازی پسر، عجب بازی. با چرخش دور آدم ها. این باسه این همونه که توی توضیحات نوشته بود بعضی از باس ها رو باید فقط بهشون شلیک کنید تا بمیرن. نوشته برای کشتن اینا باید چیکار بکنید؟ توی توضیحاتش بهش شلیک کنید. هیچ وقت یادم نمیره این صحنه رو. فقط بهش شلیک کنید میمیره بالاخره. اونا چی بودن؟ اونا چی هن؟ پارت 1 دازه؟ لام از پارت 2 شه. از اینا چی بود اسمش؟ 10 20 10 میشه که ای بابا ازش ببینیم چی شد. 2020 marks the 25th anniversary of a legendary game studio. 2020 سالگرد یه بازی افسانه‌ایه. میخواد چیز نشون بده میدونم. دراگن ایج. کیسی هاتسون رئیس چیزه. سلام جف. رئیس بایوور. The 2014 Game Awards, accepting the Game of the Year for Dragon Age Inquisition. میگه ما گیم آف دی ایر دراگن ایج اینکویزیشن گرفتیم که یکی از مزخرف‌ترین گیم آف دی ایر ها بود. اون بازی حقش نبود گیم آف دی ایر بشه. الکی هایپش کرده بودن. خب بعد از انتم اولین بار داریم میبینیمش. خب ببینم دراگن ایج چه کار کردیم. بابا این که رئیس اون که سازنده انتمه هیچی ریده شد تو بازی. برو بیرون. برو بیرون. این همونیه که انتمو ساخت. انتمو ول کردن اومدن میخوان برای من دراگن ایج بسازن. میگه ما خیلی اینجا آزمایش میکنیم چیزای مختلف و همیشه چیزای جدید. قیافه‌ها رو ببین اینا کیان؟ البته نمیشتی آدم خیابون خواب و پیدا کردن ورنش کردن گیم ساز. دوران دنیای دراگن ایج با هم خیلی بزرگ شده. کلی چیزای افسانه‌ای داره. کانسپت آرت هنوز دارن نشون میدن. بعد از این وقت هنوز آماده نیست ازش گیم پلی نشون بدن. این صحنه‌ای که ببینید صحنه‌ای یک استودیو شکست خورده است. بازی که هنوز آماده نیست گرافیکش هم اینقدر کمه. ما رو بینیم من اصلا خوشم نمیاد. اصلا این آدمه رو دیدین هرجا بدین بازی مزخرفه. احتمالا آنلاینش هم کردن کوآپ هم هست. ولی خب میگه بازی که ما امروز خواهیم بهتون داریم میسازیم اینی که اگر شما یه هیروی باشید که هیچ قدرتی نداره چی کار میخوای بکنی موقع؟ و بیشتر ما میخوایم روی آدمایی که اطرافتون هستن تمرکز کنیم نه اینکه قدرت های شما.
میگه ما میخوایم شخصیتمون یا اینجوری باشه که دوست داشته بشن یا نه دوست داشته نباشن، یعنی دوستشون نداشته باشه کسی. وایس اوور این کسی که صدا رو گفته. BioWare and EA has been one of the forerunners in using motion matching technology, and that makes it way more realistic when you're looking at the characters and the way they walk and move and interact in the world. Players want that suspension of disbelief. حداقل فکر کنم انیمیشناش خوب باشه که اینجوری ساختنش. Is actually a living, breathing soul. No, it's okay. That's the good kind of rumble. I actually design bosses. I help with the creature design team as well. این کسی که باسا رو دیزاین میکنه. Nobody dies on my watch. For the Wardens. Choice is a big part of what Dragon Age is as a franchise. The decisions you make can affect change. که انتخاب‌ها یکی از بخش‌های دراگون ایج. واقعاً انتخاب‌ها بود اینکه شخصیت‌هایی باهاتون باشن چه شخصیت‌هایی نباشن، خط داستانی چه تغییری کنه. I just love the possibilities that Dragon Age offers us, and I'm excited to explore a lot more of them. قد خداتون داده کوآپش کرده باشین. بایوور رو میام اونجا ببندنش. میگه اینکه ما توی دراگون ایج هست توی این استودیو هستیم همیشه یه فرصت خوبیه که بتونیم بهترینا رو بیاریم. بلش کن. خب بعضی یه چیز ویژه داره. نه! بازی بک تو دی فیوچر. نه! بازی بک تو دی فیوچر بای بهترین فیلم عمر من. بای دکتر براون. کریستوفر لوید آوردن. What's his name? Back to the Future. I'm M.L. Brown. Back to the Future. Doctor of Physics, not of medicine. اوه میخوان بازی بک تو فیوچر معرفی کنن. خودکشی میکنن. We know who you are. ولی ما میدونیم که هستی. تو اینجا چیکار میکنی؟ من از آینده به این لحظه اومدم. Because it's imperative we launch Surgeon Simulator 2. What? And what exactly do you have to do with Surgeon Simulator 2 رو بهتون معرفی کنم. In the 20th century, some friends of mine from Bernardshire University Christopher Lloyd medical training facility, otherwise known as the Surgeon Simulator Training Program. Now, 7 years later, we've digitized the experience. It's unbelievable. You can access the program through your computer and be medically trained from the comfort of your keyboard. And it's available as of Great Scott! This very moment. همین الان. I want a world premiere, a few examples. بازی‌ها شادو پیش کردن. همین الان میتونیم بازیش کنیم. Test subjects who have already completed the course. حداقل یه ربطی به بک تو فیوچر داره. Only time will tell. And speaking of time, I'm off to another world premiere. یه بازی دیگه میخوام بهتون 26, The Return of the Son of Thanos, opening 2077. And with that, the fate of the human race in your hands. Just make sure you play. Avenger نمیدونم سان آف تینوس سال 2077 میاد. منتظرش باشید. وای پسر چه سورپرایزی شدم من. چه زدالی. یه لحظه گفتم بک تو دی فیوچر ها. اونایی که منو میشناسن میدونن این فیلم بک تو دی فیوچر بهترین فیلمی که من تو عمرم دیدم و تا به حال یه بازی خوب ازش ندیدیم. روی اپیک استور اومد قبلا مگه نبود؟ ورد پریمیر برای چیه؟ دکتر بازم میاد؟ Doc Brown introducing Jacksepticeye playing Surgeon Simulator only on Opening Night Live. That crossover was kind of crazy. Wait until you get a load of this next game announcement that I don't think anyone probably saw coming. این بازی رو هیچ کس فکر نکنه انتظار داشت ببینه. ببین چیه؟ Heads up. اون که ویدیو بازی نیست.
چه بازیه که هیچ کدوم انتظار نداشتی ببینید. چیزه؟ لفت فوردت؟ بریج کانستراکتور The Walking Dead. یا خدا کاش اینجوری بود گرافیکش، خیلی حال میداد. تازه 2020 میخواد بیاد، زحمت کشیدی. Tonight is just the start of Gamescom 2020. امشب تازه شروع گیمزکام. توی 3 روز آینده و توی آیجن اینا کلی استریم‌های دیگه داریم. یه دیجیتال کاسپلی داریم. For all things Gamescom this year is Gamescom Now, which you can check out at gamescom.global. تمام اطلاعات رو میتونید سایت Gamescom Global ببینید. Is this one a return of 2 classic characters that I love. دو تا کاراکتر جدید قراره برگردن. ببینیم کیه منظورش. In a world gone strange. در دنیایی که همه چیز عجیب غریب شده. One elite force stands. یک نیروی ویژه در برابر تاریکی ایسته. فکر کنم بشناسمش. ولی حتی اونا میتونن یک کمکی بگیرن. وای پسر مال تلتیله. استودیو تلتیل برگشت. سمر مکسه. این اولین بازی استودیو تلتیل بود، ولی هپی جاینت شده اسم استودیو. اسمشون عوض شده. اولین بازی که تلتیل ساخت و بعدم یعنی حالا که الان تعطیل شده دیگه. این بازی بود که بعدم چیز دیگه اومد. The return of Sam and Max. برگشت سام و مکس. Now it's time to say hello to my wonderful co-host for ONL from IGN. Please say hello. Sydney Goodman. Sydney Goodman اومد. Thank you, Jeff. Merci, Jeff. I'm Sydney Goodman. سلام به همه. I'm thrilled to be here. Gamescom is always such a fun event. و خوشحالم که اینجا. I'll be telling you about all the different ways that IGN is involved in this year's festivities. این میخواد کارهایی که IGN کرده رو انجام بده. Best Nintendo Switch game is Little Nightmares 2. اوه لیتل نایتمرز 2 میخواد بیاد برای نینتندو سویچ. IGN is going to be here for all of Gamescom with great shows such as the Gamescom Studio, where you can find me and my همکاری میخواد co-hosts بکنه for با all این. day long games content, interviews, dev talks and more. Plus, we have Gamescom Awesome Indies, the show with کلی بازی‌های مستقل داریم. که اسمش Gamescom ایندیه، توش کلی بازی‌های ایندی نشون میدن، قطعاً نگاهش می‌کنیم. And now, let's go back to Jeff for our next big world premiere. خب بریم پیش جف تا معرفی بعدیمون رو ببینیم. Thank you so much, Sid. We're so excited to see what's in the Gamescom studio and also Awesome Indies. هیجان داریم که ببینیم که توی tomorrow, so looking forward to that. خیلی هیجان دارم که ببینم چی کار می‌کنید. Warcraft. World of Warcraft expansion, players will journey beyond the mortal world of Azeroth to a place where no living soul has set چیز foot بودا. before. The 3D بودا، واقعی نبود. afterlife of an entire Warcraft universe. The infinite realms of the Shadowlands are watched over by different factions known as covenants, each holding dominion over a different aspect of the afterlife. And depending on how their mortal life, they may end up as part of one of these covenants when they cross over into the Shadowlands. Today, we're excited to give you a closer look at the noble and pure Kyrian covenant from the realm of Bastion, who are charged with carrying the souls of the dead into the beyond. So sit back and get ready for the world premiere of Bastion, the first in Blizzard Entertainment's new 4-part series of animated shorts called Afterlives. Enjoy. Animated short? از این انیمیشن های خفن وارکرافت میخواد نشون بده؟ انیمیشن های خفن 4 بخشی هم هست. حالا اونایی که وارکرافت بازن حال دارن میکنن با اینا. من اصلا هیچ نمیدونم ولی خیلی قشنگه. کشتش. Save my soul. لایت نور
زندگی من رو نجات، روح من رو نجات بده. نور زندگی من رو نجات بده. اوه قرار بریم تو بهشت. وای مرده داره میره بهشت. به باسشن خوش آمدی. تو یه زندگی بدون میگه تو چون تو زندگیت غرور نداشتی و اینا و فداکار بودی، حالا ما بهت قدرتی میدیم. انتخاب شدی که به ما بپیوندی. میخوام این قدرت ها اینجوری بدن. قدرت های من تا به حال به نور. The darkness was sealed within the maw long ago. You're wrong. He destroyed my home. Murdered my people and my king. ما گفتیم بهش که من تمام زندگیم در نور جنگیدم و میخوام بازم بجنگم. این بهمون گفت که نه اینجا هیچ بدی وجود نداره، ولی ما بهش گفتیم اشتباه میکنیم. منم همین فکر میکنم و که دنیام نابود شد. گفتیم اون به ما گفت درست نیست که اینقدر دنبال انتقام باشی. ما گفتیم من دنبال انتقام نیستم، من دنبال عدالتم. میگه اون بهش میگه چرا داری این مرد رو آموزش میدی؟ این خیلی از سطح تو پایین تره. میگه من باید بهش کمک کنم. میگه این روح اینجور آدما قرنها و میلیون‌ها سال طول میکشه تا با درجه برسه که بتونه از ما باشه. میگه ولی یکی فرق میکنه. Be careful, Devos. I would not let the Archon hear such a thought. In time, he will forget. Trust our ways. میگه مراقب باش. این اگه قدرت‌ها رو بهش بدی و آموزش بدی، احتمال داره یه دفعه بر علیه خودمون بشه. این آدما فراموش میکنن. دوز چقدر دیگه ما باید با هم دیگه آموزش ببینیم؟ اون گفت تا زمانی که آماده باشی. و خب چه چیزی منو جلوی منو میگیری که به اون قدرت ها نرسم؟ هیچی جز اون خاطراتی که از دنیای از زندگی قبلی داشتی. میگه روحت زخمی شده. کی این کارو با تو کرده؟ اون پسر شاگرد من بود. اون به همه ما خیانت کرد. به هم نشون بده. حالا اون صحنه رو بهش نشون میده. یه تیکه از روحشو گرفته توی این شمشیره. حالا فهمید چرا اون آماده نیست. پس این زنم فهمید. میگه این موجود شیطانی که با این قدرتی که تو شمشیرش داره دنیای اونا رو نابود کرده، دنیای ما رو هم نابود کنه. یعنی زنم به حرف مرده رسید که باید بریم حمله کنیم به اونا. The order of the Shadowlands depends on the execution of our eternal. اونا همش میگن باید به مسیر بچسبیم، به قانون بچسبیم. تو داری بر علیه ما صحبت میکنی و تو هم اخراج میشی. ای بابا هرچه شما بگی. ببین اول این قبول نمیکرد حرفای اون مرده رو، بعد که اون چیزا رو دید قبول کرد که اون کسی که اون شمشیر کرد توی چیز این یه خطره و حالا اخراج. میخواد چیزش کنه، میخواد قدرت‌ها رو بهش بده. من که فکر آماده نیستم. میخوای اون کسی که گفت این کارو باید کرد و ببینید مجازات میشه؟ آره میخوام ببینم. پس خودت آماده کن. قدرت رو بهمون داد. این زنم متقاعد شد که باید بریم اون یارو رو بکشیمش وگرنه میاد به دنیای اینا هم حمله میکنه. We will claim him. چه اتفاقی افتاد؟ زدیم کشتیمش؟
حالا دارم میبینم. تنها چیزی که میبینم تاریکیه. بردنش جهنم. خب حالا پرتش کن تو همون تاریکی که بهش خدمت میکرد تا ابد اونجا زجر بکشه. تا ابد اونجا زجر بکشه. اون شاگرد من بود. یادت باشه اون کاری که باهات کرد و یادت باشه و انتقامت رو بگی. انتقام نه، عدالت. ایوه عجب چیزی سهره ای پسر. بریم بشینیم وارکرافت بازی کنیم. به سرچه خوبه وارکرافت. این کارا رو تو بازیش هم میشه یا نه؟ تو بازی فقط لول اپ میکنی. اگه اینجوری داستان داشته باشی من هستم آقا. داستانه اینجوری من هستم همیشه. All right, hope you guys enjoyed that exclusive look at Bastion. Now we know many of you can't wait to experience Shadowlands, and our friends at Blizzard want you to know the wait is almost over. آره خب سر تقریبا تموم شد. چی شد؟ شادوراپش میخوام بکنن همین الان میخوان. بله اینه اون مشکل من با این بازی همینه. اون چیزایی که دیدیم نیست ایناست. ولی خیلی خوشگله. خدایش خوشگله. مشکل اینه که داستان نمیشه. داستان یه جورایی انگار نداره. نمیدونم. من حالا بازی نکردم. ولی ببین اون صحنه‌های خفنی که دیدیم تبدیل شد به اینا. آره خوشگله. بعد هنری خوشگله. گرافیکش هم بهتر شده نسبت به اون قدیما. این بازی همون اولش هم که اومده بود گرافیکش پایین بود. یادمه. ده 27 میشه کی؟ هم نوامبر بود اینا. همه بازی نوامبر. October 27th it is official and we have so much more opening night live still to go for you. PlayStation 5 much more. Stay tuned. All right. چیزای در مورد رچن کلنگ و پلیستیشن 5. A new universe that is coming to gaming for the first time. همه منتظر رچن کلنگ رو ببینن. Canadian studio. Check this out. خب یه بازی از یه استودیو کانادایی. They have returned. اونها برگشتن. They corrupted. و همه چیز رو فاسد کردن و همه رو از هم جدا کردن منو. و همه رو شکست دادن تا اینکه در نهایت وارهمره. دروازه های سلستیال رلم باز شد. قضیه چیه؟ دروازه ها که باز شد چه اتفاقی افتاد؟ طراحی شخصیت ها بسیار خوب. اجزا سواری عالی. Warhammer Stormground. اگه مثل اون سوم شخصا بود که دوره اومده نمیدونم چجوری. اگه سوم شخص باشه خیلی خوبه. ولی نینتندو سویچ هم میاد. ایکس باکس وان و پلیستیشن 4 همین نسلیه. مال همین نسله. Hey, you guys may remember back in June, I had some masked fun with my buddy Crash Bandicoot announcing Crash 4 It's About Time. With the game coming in October, Crash, of course, had to come back for opening night live. So let's bring him out, everybody. Crash Bandicoot. Crash Bandicoot. What? چی؟ He's where? کجا رفته؟ وای ماسک زده. این بازی قطعا بازیش کنیم خیلی خوبه. اومده گیمزکام. این ربات کیه؟ ربات گیمزکامه؟
سلام ربات. Poor Crash apparently didn't get the memo about Gamescom. بابا مثل کراش نفهمیده که امسال گیمزکام زنده چیز نیست. حضوری نیست، از دوره. What did we see there with Crash? حالا این چیزی که دیدیم چی بود آقای رفیقمون؟ Apparently you saw him wandering around Cologne, but what احتمالاً ایشون پاشته رفته کلون آلمان. نمیدونسته که آنلاینه. brand new style of level that we are announcing here today. یه روش از یه نوع جدید از لول ها رو بخوام نشون بدن. Yeah, so the way that the flashback levels work is that they are kind of a peek back in time to the 90s when Neocortex was actually testing on Crash and Coco before the events of Crash Bandicoot 1. نمیدونم داستانش اینجوریه که داستان برمیگرده به قبل و اینکه اون نیوکورتکس چجوری داشته این کارا رو میکرد. این مدل ما رو برمیگرده به بازی‌های قبلی یه جورایی. I got to play a demo of this a few weeks ago and that was a challenge, so I can't imagine سختم هست مهارت‌های اینجوری. How are they going to be sort of integrated into the game? Are they اینجور مهارت چجوری آپشنالن یا جزء بازیه؟ Sure. So players actually have to collect the flashback tapes in the levels. برای انجام این بازی باید یه سری نوارهای به اسم فلشبک تیپ رو پیدا کنید. They have to reach them in the level without dying. It's kind of our homage to the death rails. برای رسیدن به اون چیزا پیدا کردن اون نوارا باید یه ماموریت به طور کامل یک لول ها رو به طور کامل بدونید که بمیرید برید تا آخرش بهتون اون چیزا رو بده. یعنی کاملا سخته. حالا چه چیز جالبی داره این ماموریت ها؟ So one of the things that we did was we actually used these as, like I said, puzzle rooms. Really kind of fun, nefarious, devious ways for Crash to really express that pure platforming aspect. میگه خب این ماموریت ها جورایی پازلی هن و بیشتر پلتفرمینگ هن. It was really cool to layer in kind of a unique perspective to the franchise. This is the moment when Cortex is really excited about the prospect of Crash being on his team. دو بعدیه که شما مثلا باید اون لول رو بدونید که بمیرید برید جلو و یه دونه اون نوارا رو پیدا کنید. بعد که اون نوارا رو پیدا کنید این لول تازه باز میشه و خود این لول هم سخته باز. کراش واقعا عالی به نظر میرسه و صبر کنید تو اکتبر بازیش کنید. Awesome. All right, well, we will be right back after this for more Gamescom Opening Night Live. برو بریم. اوه Outriders به کپی گیرز آف واره. کپ گیرز آف واره. فقط دشمناش فرق میکنه. مثلا این صدای برام آشناست. این صدایی که داره رو صحبت می‌کنه یه صدای مزخرفیه و یه جای دیگه هم شنیدمش. اینا خلاقیتشون از کوالیشن بیشتر بوده. حداقل یه چیز جالبی از تو این گیرز آف وار در آوردن. این چه محیطای خفنی درست کردن توش. آها هم سازنده همین گیرز آف وار هم بودن یه جورایی. اوه اون چیه؟ ما منبع تمام اتفاقا رو پیدا کردیم. ببین گیرز آف وار خود گیرز آف واره ولی با یه سری چیزهای جدید یه سری نوآوری. یه سری نوآوری داره بازیش. باور کن اینا به مایکروسافت گفتن میذاری بسازیم، اونا گفتن نه، اینا هم جدا شدن و خودشون ساختن. آره Outriders هالیدی 2020 پیپون کن فلای که این همون استودیو است. همون استودیو است که پیپون کن فلای، همون استودیویی که چیزو میساخت گیرز آف وار درست کرده بود. پس این بازی رو من یکم نشستم بازی کردم، انقدر مشکل سرور داشت که اصلا نمیشد بازیش کرد. اصلا این چیزایی که میبینی نمیشه. هایپر سکیپ. اوه سوباسا، کاپیتان سوباسا. تا 4 نفر میتونیم با هم دیگه بازی کنیم. ایول پسر یادش خیر. اگه آنلاین نباشه بازیش میکنیم.
یا خدا چه صحنه خفنی. قهرمان هم میتونیم بشیم. چجوری باید توپو بگیریم؟ رو سویچ هم میاد. Welcome to Necromunda. به نکروماندا خوش اومدین. Let me get you up to speed. The Underhive چه بازیه؟ a sprawl of humanity suffering away like ants. Deep underground where we ain't causing trouble but are rich boys and girls no matter how loud we are. And do we ever make some noise? Every Orlok says they could shoot the بازی کوآپ من خوشم نمیاد. from 20 paces for saying they couldn't. I don't want to say immortal, but when their armor, blood, skin and will are of iron, it's a potent combo. Why would someone like you want to know about an all-female gang of psychopaths, drug dealers, killers, cloners and... Oh, makes sense. مشت اسکینه دیگه. داستان که نداره فقط اسکینه. Goliaths are big. That's it. همین اینا فقط بزرگن. این رنگ‌های مختلف و اینا مهم نیست داستانشون چیه. همین فقط به هم دیگه تیراندازی کنید بکشید هم دیگه رو. آره گرافیکش خوبه همین باشه. Gang warfare for wealth, for power, hell, sometimes just for fun. So, think you're ready? Necromunda Underhive Wars comes to PlayStation 4, Xbox One and PC on September 8th. ما نمیخریم. ببین اینا چیزا این واقعی نیست. اینو نرم افزار اینجا جلوش میندازن. One of the things I love about opening night is that we can show you the biggest games in the industry and also smaller titles. یکی از خوبه این اوپنینگ نایت اینه که میتونیم کلی بازی جدید بهتونشون بدیم و البته بازیایی که شاید دیده نشن. Over the past 3 years, developer Dennis Gustafsson has built his own game engine to realize his vision for a fully destructible ساختن این بازیه یه موتور بازی سازی ساختن اصلا که کاملا بتونن این قضیه تخریب پذیر کامل محیط رو انجام بدن. I hope you're equally inspired by the ideas in this next game. Definitely one to watch. Teardown. برو بریم. اسم بازی تیرداونه. تیکه پاره کردن. ببینم خوب تخریب پذیرش چجوریه. چی‌ها رو باید تیکه پاره کنیم. پسر نکنه بعد خونه ها رو چیز کنیم. Play in truly interactive environment. من عاشق این بازیم. خب عالی. چه خوب. حالا خاموشش می‌کنیم. این فیزیک داره میتونی بزنی چیزا بریزه. چه خوب. یه چوب میسازیم. بگو تو رو خدا همین الان میتونیم بریم بازیش کنیم. همین الان بریم باکتورش میسازیم. همین الان باکتورش میسازیم. من عاشق این بازیم. چه خاکی هم میکنه وقتی گوله میزنه. خب حالا بریم دزدی کنیم. مهارت‌های مختلف داره. مثلا یکی بعد یه دزدی رو انجام دادیم. خب این گرافیکش هنریه بالا نیست هنریه ولی افکتایی که داره خیلی خوبه فیزیکش خیلی خوبه کلا همه چی هم میره تو کله قایق چه خوب فرار کردیم Teardown کی میاد همین الان بگو همین الان میاد جالب بود. Last year at Opening Night Live we announced Little Nightmares ببین اینا به اینا میگن AR چی میگن؟ یعنی ریالیتی مجازی واقعیت مجازی این چیزا. First look at the gameplay of Little Nightmares 2 which is coming next Artificial reality یعنی واقعیت مصنوعی Virtual reality نیست Artificial یعنی اینا رو سن اینا نیستن باید تکنیک اینجوری ظاهر میشن خیلی جالب بود اولین بار میبینم من این یکش هنوز بازی نکردم ولی چیزایی که اشتم عاشقش میشم اگه بازیش کنم به موزیک به به قشنگ جو چیزی هم داره یه جورایی
جو خودشو داره، هم جو بازی مثل اون چی بود اینساید و اینجور چیزا رو داره، جو خودش هم ولی داره. چون یکیشو دیدم همین جوریه، یکی هم همین جوریه، یعنی یکیشو بریم بازی کنیم خیلی خوبه. این چه قشنگ، نظر یه جورایی ترسناک هم هست، ولی ترسناک‌های اینجوری رو دوست دارم، ترسناک‌های هنری. کوآپ شده؟ 2 نفر است؟ امیدوارم کاملا کوآپ نباشه. اوه نور که میندازه روش وای میسه. پسر چه چیزایی، چه باسای نوآورانه ای. اوه پینوکیو رو زد ترکون. امیدوارم مثل اون بازی جوزف فارس بود که تو برادر بود، چی بود 2 تا برادر بودن بعد ولی خودمون میتونستیم یه نفره بازیش کنید، اونجوری باشه، نه اینکه تماما 2 نفره باشه. ضد حال اونجوری من نمیتونم بازی کنم طبیعتا. The Little Nightmares یعنی کابوس های کوچک. بله برای همه چی هم میاد اواخر 2021. این بازیه. I'm WWE Hall of Famer Jerry the King Lawler, and I'm reuniting with my old buddy Mauro Ranallo to bring you all the over-the-top action in این گوینده های خفنه. باره بریم. اوه چه خوبه انیمیشن هاست. بذار ببینیم چیز هم توش داره. عشق من آندرتیکر هم داره. آندرتیکر کجاست؟ الان آندرتیکر یه دفعه ظاهر میشه. خب حالا ببین از نزدیک ببینی زناب توشم. It's so good to see the Bella Twins at their best. Now, let's keep this party rolling with another matchup. Boy, Undertaker! The Undertaker has risen, and Finn Balor is about to be taken از زیر زمین اومده. Mamma mia, what a move! Boy, نه آندرتیکر رو زدن. He just hit the snooze button. Boy, آندرتیکر رو کشتن. What's the matter with you legends? This is just an example of the ای بابا دادن یکی از افسانه ها رو کشتن. when you head to the battlegrounds. That's a big toy hammer. Oh, I can't believe my eyes. Seth Rollins delivers the stomp. What a night. What a night. This is the greatest thing I've ever seen. Pre-order WWE 2K Battlegrounds today. همین امروز پیش خریدش کنید. و هیچ سودی براتون نداره. فقط پول بهمون دادین. Mamma mia. Oh, sorry Moro, I know that's your line. او 2 تا نسخه داشت. نسخه را و اسمکداونش جدا بود. خب با چیزای جدید دارم براتون معرفی کنم. بله واچ داگز که هنوز نیومده. بهترین بازی اکشن ادونچر نمیدونم چی می ماجراجویی. فکر کنم به تریلرها میخوان نمره بدن. آخه این بازی هم نیومده چجوری بهش جایزه میدی؟ ولی آخر بازیه. بهترین بازی یوبیسافت سال آینده همینه. بهترین بازی اکشن استار وارز اسکوادران. خیلی این بازی وی آرش خفن میشه. این بازی رو قطعا میخرم برای اینکه کاملا سینگل پلیره و هیچ این بازیه. با من آپریشن تانگو رو این همونه که من فکر کنم. نه این اون نیست. اشتباه کردم. اشتباه کردم. این نبود اون که من خواستم. این من چه تا حال ندیده بودم این بازی رو. چه طراح هنری. Curious Expedition 2 کجاست؟ این کی میاد؟ این من میخوام بازی کنم. عجب ارت خفنی داره. شماره 2شه پس یکیش هم وجود داشته باشه.
be here for all of Gamescom with great shows and new همونطور ways گفتم for you to IGN get all کل your این gaming شو news. خواهد بود. بنابراین یه بازی خفن. is the heart of gaming and you can keep to the beat right here on IGN. We've turned the single اون نشون نده لعنتی. اون نشون نده. اون صحنه رو نشون ندی. اون فراموش شد اون بازی. اون فراموشش کنیم. Gamescom's first ever late night talk show, our Gamescom Awesome Indie show, the freshest deep cuts in indie gaming, and finally the Gamescom Best of Show. اینا شوهاییه که IGN خودش برای خودش میخواد بذاره. اینا هم اگه بذاره خوب باشه حتما نگاه میکنیم. And now it is time to talk about that best action game winner, Star Wars Squadrons. This is a new immersive space combat game from Motive Studios that delivers the ultimate Star Wars pilot fantasy. We've missed those. In Squadrons, you'll suit up and fly for both the New Republic and the Galactic Empire. هواپیماهایی که توی استار وارز هستن میشی این فایترها و اینا کاملا سینگل پلیر داستان داره هیچ گونه مایکرو ترانزکشن نداره بریم داستانش چیه خب بریم چیه We all choose our path. همه ما مسیر خودمون رو انتخاب میکنیم روشن یا تاریک ساختن یا نابودی حالا ما میخوام بریم با نیروهای تاریکی بجنگیم It was their bravery that ended Palpatine's reign and brought about our new republic. However, the Empire lives on. جالبه برام که یه بازی که کاملا در رابطه با این هواپیما روندن و چیزاست چجور میتونه داستان خفن داشته باشه. Hoping to end our new republic before we find our footing. As their empire collapses, they try to tighten their grip. But the galaxy is changing. And you زین از اون گنده ها میمونه برونیمش جنگ با اونا This war can end. Make a choice. Fly with the new republic. Change our galaxy. بریم با ریپابلیک های جدید بجنگیم و اونا رو بیرون کنیم از اینجا. Hi, I'm Suzanne Hunka, narrative producer on Star Wars Squadrons. این مسئول روایت بازیه. به گرافیک عالی. موتورش آنریل انجین یا چیزه فراست بایته چه گرافیک خوبی Like all modes in Star Wars Squadrons, you'll have the option to experience every mission fully immersed in VR. همه ماموریت‌ها رو می‌تونیم به VR بریم. به به. چه خوبه. We're giving you a glimpse of an early Imperial mission behind enemy lines. One of our spies. خب این یکی از ماموریت‌های اولیه است. Discovered vital intelligence on Project Starhawk. Your mission is to extract her from an orbital outpost above Hosni and Prime. چه گرافیکی داره. Behind enemy lines, you'll have to eliminate perimeter defenses. ای بچه خوبه. When you've secured the area, مثلا اینا رو تو VR بازی کنی چه شبه. And our extraction team ما که will نداریم. acquire Agent Thorn. Once Thorn is secure, reach your Gozanti cruisers and return to the Overseer. Escape and escort us to the jump point. We have Republic corvettes inbound. Move, Titan. Ladies, change course and keep Agent Thorn safe. برای من که خیلی استار وارز نیستم جالبه. حالا برای اونایی که استار وارزن ببین چیه. خب دور زدیم. Each mission will immerse you into the escalating conflict between the New Republic and a shattered empire. Debrief. در نقش اونا میتونیم قرار بگیریم فقط این بریم. Customize and master all 8 starfighters and join the galaxy. تمام استار فایترامون هم میتونیم کاستومایز کنیم. چقدر خوبه انیمیشن صورتش. چقدر مدلینگاش خوبه. Setting a trap in the Xavian abyss. The story of these rival squadrons will push the war to the brink and define the galaxy for years to come. I look forward to seeing you in combat October 2nd. خب زودم میاد. همین مهر ماه و اینا میاد. جالب بود. اگه دو تا کمپین داشته باشه یکیش با آدم تاریکا یکی با روشنا خوب میشه. Far, far away today at Star Wars Galaxy Edge, you can enter the world of Batuu, where you can visit Oga's Cantina or jump into the Millennium Falcon on a run to Smuggler's Cove. It was
This incredible adventure at Disneyland Resort and Walt Disney World Resort that inspired the Sims latest game pack. Check this out. چی شد؟ سیمز استار وارز؟ یا خدا سیمز استار وارز؟ بسر چی کار دارم میکنم با سیمز؟ یا هانسولو اومد؟ چه جاله ولی ازم مزخرف میشه. ای بابا زن دستگیرش کردم بردنش. این نکنم خیلی عمق داشته باشه بازیش. صحبت کردنش آبشوگوله بوده. به زمان سیمزی داره صحبت میکنه. ای بابا ما از وقت که از پی سی رو گذاشتم کنار دیگه سیمز هم بازی نکردم. خب برگشتیم از اونجا به دنیای خودمون و آیتمای استار وارز به بازیمون اضافه شد. نه رو کنسول حال نمیده این بازی رو. اگر رو پلی استیشن موس عمل کنه روش حال میده. اصلا این بازی بدون موس حال نمیده. There is even more Star Wars to come later in the show. استار وارز دیگه هست. ای بابا لگو استار وارز. بابا من خودم دیدیم اونو لعنتی. من فکرم ندیدیم اونو. گفتم میخواد گیم پلیش نشون بدم. دیدیم اونو بابا. A gameplay demo of Ratchet and Clank Rift Apart for PlayStation 5. But right now, you might remember this next game from Annapurna Interactive from last year's Microsoft E3 event. And today, I'm excited to share a new announcement from the team. This interactive thriller about a man stuck in a time loop is one of this year's most intriguing indie titles. And now, they've added an absolutely all-star cast to the game. Here's a whole new look at 12 minutes. 12 دقیقه است دقیقا لوپه هی تکرار میشه تا گفت لوپ یادم اومد. خب چشماتو ببند. خوام به یه گل فکر کنی. عجب طراحی خلاقانه ای داره. اوه پسر اصلا بازی واقعا عجیبه. Look at it as a whole, then silently repeat these phrases. May you be free from suffering. May you be free from fear. May you know peace and joy. جیمز مکوبی ویلم دفو چه بازیگرایی رو آورد توش. An interactive thriller about a man. به زودی میاد. کی میاد؟ نوشت فقط برای ایکس باکس و ایکس باکس ما میاد. That's going to be a really special indie game. So glad to announce that here on the show. Now last year at the Game Awards we announced Godfall, a new looter shooter coming to PlayStation 5. این آخرین شانسی که من به این بازی میدم. اینجا اگه درست شده باشه of one of the new Valor plates with more footage coming as part of Gamescom 2020. اگه گیم پلیش درست باشه باز نگاه می‌کنم ولی دیگه آخرین شانسشه. بله اینا میدونیم خوشگله. اینا خوشگله. اینا عالیه اصلا. حالا تو بازی چجوری میشه؟ ببین یه بار نشون نده که الان ما اینا رو کشتیم الان لوته چی شد؟ What? We have much more O&L to come. Exclusive looks at Lego Star Wars, The Skywalker Saga, Fall Guys Season 2.
بازی که قراره 2 ماه دیگه بازیش کنیم خودشون هم میدونن مشکل داره نشونش نمیدن برای که نفهمیم چی به چیه. Heart of Deimos, Warframe's newest expansion was released on PC, Xbox, and PS4, and today it's also on Switch, all platforms. امروز رو سویچ هم اومد. At the Heart of Deimos. خب. Expand. Explore. این چقدر خوبه این وارفریم. یکی از بازی‌هایی که خیلی دوست دارم بازیش کنم وقت نمی‌کنم. اصلا واقعا جبش خوشم میاد. Was what it wanted to. It raged unchecked through metal, bone, flesh. ببین چه طراحی خوبی. اون ربات عجب چیز خفنیه. We are infested with it. شمشیر طلایی. اصلا عجب طراحیایی داره. این بازی رو من اولش رو دیدم. این بازی با لانچ پلی استیشن 4 اومد. اینقدر مزخرف بود که اصلا فکرش نمی‌کرد یه روز برسه به همچین جایی. The jaws close. The final heartbeat approaches. البته بگم حالا اینجوری هم که نشون میده بازی فری تو پلی بازی خطی نیست که فکر کنید همش اینجوریه. خیلی تکرار هم زیاد داره. یه مدت بازی کردم تکرار زیاد داره. اگه بخواید پول خرج نکنید اگه پول خرج کنید حالا جالب بشه ولی اگه پول خرج نکنید این باسه است. برای همه چی هم هست. دور حالشه بر اون جواب درست فقط پسره داره. اوه این انجین فوتج یعنی خود بازیه. خب این چه بازیه؟ مایا اند ورسس پرسکوت. یه جورایی یاره نک افتادم. نک 1 و 2. شخصیت های مختلف داره با هم دیگه می جنگن فکر کنم. نورپردازیاش که قشنگ نسل بعدیه یعنی چیز داره دیگه ری تریسینگ همش. خب یه بخش از گیم پلیشون ببینیم چه خبره. آورا طراحی شخصیت‌های جالبی داره. ایوه اوورراید 2 اسمش هم آشنان. خب حالا بزنیم آها گیم پلی. آخ بازی فکر کنم اصلا وجود داشته باشه. میتونیم همین بازیش کنیم. بعد گیم پلیشون خوب نبود. All right guys, we're back officially into hour 2. We've got an hour more of great stuff to show you. Destiny 2 Beyond Light Stasis, you're going to see a brand new look at that. Fall Guys Season 2. Season 2 Fall Guys می‌خوایم نشون بدیم. Ratchet & Clank می‌خوایم نشون بدیم. So much more across the next hour. Opening Night Live continues and it just is the start of Gamescom 2020. و این تازه شروع گیمزکامه. ولی حالا Mafia Definitive Edition launches a comprehensive built from the ground up remake of the original Mafia. Tonight we've got the exclusive debut of the next trailer called Life of Reward 2 which deals with Tommy's induction into the Salieri crime family. Check this out. ورود تامی به خانواده سالیری. اینو ما میدونیم. ما خودمون دیدیمش بازی رو. اون روزم خیلی گفتن آقا اون بازی رو ایکس باکس اجرا میشه. رو ایکس باکس نیست، رو پی سیه. اون دسته ایکس باکس دارن رو پی سی بازی میکنن. من خودم میدونم چه ویدیویی گذاشتم. ویدیویی که من گرفتم نوشته بود پی سی آلترا ستینگ 4K. حالا آدم تو کامنت مینویسه نه اون رو ایکس باکس بود. ایکس باکس میتونه ری تریسینگ اجرا کنه. تا امروز هیچ گیم پلی ما از ایکس باکس سریز ایکس ندیدیم. اینو بدونید. گرافیکش بالاتر از اون چیزی بود که ما اون روز دیدیم. بالا بگیرشون تامی.
اوه تک تک استخوناشونو بشکنی. اینا رو ما ندیدیم تو اون بازی که ما بازی کردیم. اوه موتور سواری چه خوب بود. ببین یکم افکت روش گذاشتن ها. اون چیزی که ما از گیم پلی دیدیم اون روز انقدر گرافیکش ترتمیز نبود. اینجا یکم ترتمیزتر شده. نه خانواده خوش اومدی. بله ولی عجب داستان قوی داره. داستانش حال کردم خداییش. اصلا این صحنه‌های اینجوریش حال کردم. Next, we're going to introduce you to a turn-based multiplayer strategy FPS from a team in Montreal, Canada, Lemnis Gate. یه بازی ترمسی که شوتینگه چجوری؟ Unique mechanic built around a 25-second time loop. Check this out. یه بازی که بر اساس چرخه 24 ثانیه هی رست میشه. ببین چجوریه؟ قضیه چی؟ چجوری کار میکنه؟ هر 25 ثانیه تغییر میکنه همه چی؟ اوه هر 25 ثانیه یه نفر میتونه بیاد جلوتر فکر کنم. اوه 25 ثانیه که تموم میشه عدو برمیگردی عقب. خب خب الان 25 ثانیه تموم شد. چی میشه؟ هی این 24 ثانیه هر 24 ثانیه شما هم میان جلوتر به هم دیگه میرسین و بالاخره هم دیگه رو بکشین. به نظر میرسه نسل بعد نیست. برای این پلی استیشن 4 و این دو چیزا باشه. بله پلی استیشن 4 و ایکس باکس 1 اینه مال همین نسل این بازی. اگه گرافیکاش معلومه. Next spring, get ready to experience memorable moments and non-stop action from all 9 Star Wars films and Lego Star Wars: The Skywalker Saga. تمام 9 تا فیلم استار وارز توشه. Has been reimagined with کلش توی بازی. fun-filled Lego humor. با کلی چیزای فان دنیای لگو. اولین گیم پلیش قطعاً با کمال میل یه دور دیگه میشم نگاهش میکنم. من میخوام راه فورس رو یاد بگیرم و مثل پدرم به یک جدای تبدیل بشم. اینجاش خیلی برام سورپرایز کننده بود که اول شخص شد. فورس در بدن این پسر خیلی قویه. این کاملا مشخصه. مثل ماهیگیری میکردم. بابا دارت ویدر. شاید من بالاخره یه روز بشینم کل داستان استار وارز از توی لگو استار وارز بفهمم. اون پسر آخرین امید ماست. شیر میخوره. موهاش عوض کرد. من از مقاومت اومدم. ما با کمک تو نیاز داریم. اینا لباسای منو برداشته بودن. رد کن بیاد. بده من. ببین نسخه نسل بعدیش ری تریسینگ داره. قشنگ بازتابا رو زمین ری تریسینگ بود. ببین بازتاباشون رو زمین ری تریسینگ همش. ایول اینو برای پلی استیشن 5 بازی کنیم قطعاً. ببین نورا چقدر خوب میفته روشون. اینا ری تریسینگه. زمانهای قبل این دشمنه. این گالاکسی فور away در کهکشانی در دور دست ها. بزنش. اونو نگفتم بزن. گفتم اون فالکونه رو بزن نه اینو. 60 فریم هم هستا. به عجب صحنه‌ای. اصلا ری تریسینگ چه کرده با این بازی. ببین قشنگ احساس می‌کنی اون اسباب بازی پلاستیکیه. بازتاب اون رو صورتش نگاه کن. نه این اسباب بازی بود. این واقعیشه. Star Wars: The Skywalker Saga. بهار 2020. اون موقع دیگه اینقدر بازی ری تریسینگ بازی کردیم دیگه اینا خیلی به چشمون نمیاد.
موقع مایلز مورالز بازی کردیم، رشتن کلنگ بازی کردیم، شاید دیمن سولز بازی کرده باشیم. with more world premieres from huge new games like Ratchet and Clank, Rift Apart, Medal of Honor, Above and Beyond, and Destiny 2. But before that, here's a look at a game that is launching tonight on Nintendo Switch and Steam. It's called Struggling from Frontier, a fun physics-based platformer where up to 2 players control Troy, our fleshy hero. Check this out, and remember, you can play this tonight. همین امشب تو بریم بازی کنین. شاودر آپه برای سویچ هم می‌خوام. با 2 نفر است؟ این چجوری 2 نفر است؟ چه موزیکی داره؟ سینگل پلیر اند کوآپ میریم بازیش میکنیم. چقدر یاد آهنگای سوپر میت بوی افتادم. اوه همین الان اومده بیرون برای نیتندو سویچ و پی سی. تبلیغ ردبول ایکس باکس. خب ببینیم چی میخواد نشون بده ایکس باکس. اوه فکر کنم سی آف تیوزه. سی آف تیوز 2 امپایرز آف اوه ایج آف امپایرز. ای با پسر من یه تابستون 3 ماه فقط ایج آف امپایرز بازی میکردم. یادم دوش بود یا دوش بود داره روی پنتیوم 3 3 ماه فقط ایج آف امپایرز بازی میکردم. آره ایکس باکس هم میاد. چجوری روی ایکس باکس بازیش میگه؟ خب اون قدیمیش بود این جدیدشه. تمدن اینکاها بهش اضافه شده فکر کنم. چونی و گیم مود 2 تا گیم مود جدید داره. به سیادش بخیر. ببین الان گرافیک این چی شده. چه چیزی من اون موقع بازی میکردم. ایران هم توش بود یادمه. اصلا فارسی صحبت میکردم. وقتی دکمه میزدی بهشون میگو چشم میروم آنجا میام اونجا. فارسی هم داشت حتی اون موقع فارسی بود توش. Age of Empires 3 Definitive Edition. برای ایکس باکس نمیاد. میکنم اصلا مینویسه ایکس باکس برای ایکس باکس نمیاد. او دورک آنتولوژی سگانه این بازی رو خیلی دوست دارم بریم بشینیم بازی کنیم. این همون سازنده های چیز ساختنش. اسمش چیه؟ اونی که اون موقع بازی کردم براتون. اسمش هم نمیاد. آنتیل دان. داره گیر میکنه. پروژکت کارزه. اوه گرافیکش خوبه ولی فکر نکنم روی پلی استیشن این شکلی بشه. فرمول 1 هم داره. ایوه اینا دیگه الان روی پی سی فوق قوی داره با این کیفیت اجرا میشه. ببین PS4 ایکس باکس وان داشتی چه بازی میکردی؟ این بازی که من توی مدت خیلی بازیش کردم Assassin's Creed Odyssey. Origins came out, this new reboot of Assassin's Creed, so to speak. That was my first time getting into it, and I have put almost 400 hours into Assassin's Creed Odyssey. At the moment, I enjoy to play Fall Guys with Fall my friends. Guys It's very funny, easy to learn, but hard to master. I have a few games that I binge play, games that I return to Halo. every year. Halo. Halo, the دیدی گفتم.
but I also still just casually binge Animal Crossing, and I've been doing that basically all year. I haven't put down Animal Crossing since I downloaded it. I find the daily rest so soothing and predictable. Although much like my house, my eyes are still... من سال یه بار میشم هیلو رو دو میرم. Next we have the award for best Microsoft Xbox game. And the winner خب بهترین بازی مایکروسافت. Congratulations to Donut این بازی مایکروسافت نیست که. این بازی دونات گیمه. چرا مایکروسافت داره؟ IGN is going to help you digest all that info with Gamescom Daily Show. اصلا نداشت ببینم چی شد. چجوری آخه مایکروسافت برای دونات گیم جایزه برد؟ اون بازی رو پلی استیشن هم هست. Thank you very much, Sid. And by the way, congratulations to Don't Nod for Tell Me Why, a really important game that is out now that you can play on Xbox and Game Pass. And as we know, there's a lot going on in the world, and that goes beyond the pandemic. Social conflicts we're seeing in the news and acts of nature. We can see how vulnerable we as people can sometimes be. And now I think it's as important time as ever to remember to come together and support one another. خیلی ها متوجه بشیم که بعضی ها واقعا خیلی میتونن آسیب پذیر باشن و خب الان وقتی که ما به همه کمک کنیم و در کنار هم باشیم. So I think that's really important to remember amongst all the games and trailers. All right, well, one way مهمه که در میان همه این بازی‌ها و تریلرها به یاد این باشیم که در کنار هم باشیم. Gamescom has launched a reforestation project by planting a Gamescom forest together with the community. Gamers worldwide can go to gamescom.global and donate to plant more trees. اینجا میتونیم به پول بدیم که درختای بیشتری کاشته بشه. All right, well, now we're going to move on to another game. This one was announced back in May. غذا بخوریم، درخت بکاریم. Combat shooter where players take control of Nara on a quest to destroy the dark cult that created her, featuring rich درخت‌ها رو نکنن ایرانی‌ها هنر کردن، نمیخواد بکارن. On next gen hardware, here is the first look at gameplay from Chorus. این بازیه که توی ایونت ایکس باکس نشونش دادن. حالا بخواد گیم پلی چشون بده. ببینیم این چی بود. این بازی بود که فقط برای ایکس باکس وان ایکس می‌خواست بیاد. ببینیم گیم پلیش چیه. کلاً ایکس باکس هواپیماییه؟ What؟ من فکر کردم یه بازی مثلا تو مایه استار وارز اینجور چیزا. بد نیست ولی من انتظار داشتم هم چیزی باشه. گرافیکش خوبه. چرا نمیگه کورس؟ این نمیشه چورفز. نمیشه چورفز. برای پلی استیشن 4 و پلی استیشن 5 هم میاد. الان نگید این انحصاری ایکس باکس اون پایین نوشته بودا. فال گایز. Have you won? If one game has defined the summer of 2020, it absolutely is Fall Guys. یه بازی باشه که تابستون امسال رو تعریف کنه این بازیه. This game is setting records and putting a much needed smile این on بازی everyone's کلی face. رکورد داره میزنه. منم هنوز نتونستم بازیش کنم. Our industry at its absolute best. Well, soon the Fall Guys experience will evolve with season 2. مثلا سیزنیش کردن خیلی برام جالبه. ببینیم چی میخواد. اگه خفن باشه بریم بازی میکنیم. اگه دوست ندارم. من وقت ندارم بازی آنلاین بازی کنم. Get ready. I think the internet is about to freak out. Here it is. آماده باشید که فال گایز سیزن 2 قرار منفجر بشین اینا رو ببینید. چیه؟ Hey, I'm Joe. I'm the lead game designer on Fall Guys Ultimate Knockout. این لید دیزاینر اون بازی است. Thank you to everyone who's been playing and enjoying the game. 2 سال دیگه این آدم توی قصر خواهید دید. از که پول از توی این بازی در آورد. The game has really blown us away. Today we just wanted to give everyone their first sneak peek at the rounds and the costumes that they can be enjoying. این بازیشو گذاشت روی پلی استیشن پلاس. الکی هم مفتش نکرد مثل گیم پس. سودم کرده. الان رو گیم پس اگه بود هیچ سودی نکرده بود. بازیشو فروخته بود رفته بود. ولی اینجا فرقش با اون اینه. این همه پلیر پیدا کرد بازی. واو ببین چه چیزایی بهش اضافه شده. اون قبلیه خیلی باحال بود. قشنگ انگار این فیلم وایپ اوت بود. ببین اینا اینجوری من دوست دارم. آها
بریم بالا بریم پایین. لباس های جدید. نه اینا رو ببین. با اون لباس چه لباس های خوبی. اون لباس هری پاتری رو من میخوام. یه پسر لید دیزاینر این بازی بوده. توی خونه معمولی کوچولو داره بازی میکنه. به دمش گرم. سونی هیچ بازی رو رایگان نکرد، یه دونه کرد ترکوند همه چیزو. اوه این چیزه، این ویستند 3. من برای اگه این ویستند 3 باشه من شدیداً برای این بازی هایپم. یعنی چیزایی از کارگردانش شنیدم، داستان‌های چند لایه. حالا دیگه فکر کنم ویستند 3 باشه. آها این تریلر خوبه. تریلر اولی که از این بازی شدن خیلی مزخرف بود. این تریلر خوبه برای این بازی. آها انیمیشناش برای این بازی، برای این سبک انیمیشناش خوبه. این بازی داستانه، یعنی بشینی همینطور مثل یک کتاب بزرگه. اوه کله یارو قطع شد. رو گیم پس هم هست، برید بزنید حالشو ببرید. اوه چقدر تفنگ هم داره. کارگردانش خیلی ازش تعریف میکرد. ببین الان مثلا یکی از اشتباهات این تریلر میدونید چیه؟ که هیچ جاش ننوشته چه بازیه. بیستند 3 من میدونستم چون دنبال کرده بودم چیزاشو، ولی گیمری که ندونه خب چیز میشه. Hey everyone, I'm Vince Zampella, head of Respawn Entertainment. رئیس When we set out to create Medal of Honor above and beyond, we knew we were going to مدال bring the افتخار series میخواد back معرفی to کنه. The Medal of Honor franchise is known for its powerful and exciting single-player stories that put the player in the داستان boots سینگل of the پلیر. soldier who was there. It's a series that is grounded in history, which tells emotionally authentic stories. بازی که در تاریخ پایه داره و داستان‌های خیلی تاثیرگذاری داره. Is back at the helm of this project. You'll hear more from him in just a bit. کارگردان مدال افتخار یک نمره روی این کار کرده. Assault in 2002, and I'm really happy he's joined us at Respawn to craft a completely new experience in VR. The team is creating a riveting and emotional journey through World War II like you've never seen or played. It weaves in the personal stories of the veterans and survivors of the war with powerful interviews that help set the stage for what players will experience. It's more than just a game. We could not be more excited to show the world the next look at Medal of Honor Above and Beyond and the game's action-packed story. Let's take a look. من VR ندارم. خب حالا بدونید من همیشه عاشق چیز بودم، مدال افتخار بودم. The following content is mature. این مال آدمای بزرگساله. خب بچه کوچیکا نگاه نکنن. همین بچه کوچیکا الان نگاه میکنن. خب چرا این نمیتونه سینگل پلیر باشه بدون وی آر؟ بازی به این خوشگلی. دست جون داره میلرزه به خاطر وی. با پس اون شماره مدال افتخار که از هواپیما میپریدیم پایین چت میزدیم اصلا هیچ وقت یادم نمیره. به فرانسه خوش اومدین. همیشه همین جوریه. همیشه به فرانسه که میرسی یه زن بهت خوش آمد میگه تو بازی‌ها اینجوری. فرانسه یا ایتالیا؟ واو. اون چاقو معروف. به چه خوب انیمیشنش خوبه. اوه. Members of the resistance are perhaps the bravest people fighting in this war. این ناتزی‌ها واقعا هر چیزشون نارنجک رو فرستاد توی دستگاه ارسال مسیج. بی که اومد. مثل اینا تو وی آر چه چیزشه. دیس هالیدی. نعلتی من وی آر میخوام اگه پی سی مو قوی کردم بخرم. اگه پی سی خفن خریدم وی آر هم بخرم. خب گرافیکش برای وی آر خوبه ولی برای عادی اصلا خوب نیست. بوم.
اینا تو وی آر اصلا یه چیز دیگه میشه. اینجوری نگاه نکنید. تو وی آر اصلا انگار خود اونجایی. چون گرافیکش هم بالاست دقیقاً. این چی بود؟ چقدر انیمیشناشون وقتی گوله میزنی خوبه. برای چه چیزی؟ برای پلیستیشن 4 هم میاد؟ امیدوارم پلیستیشن 4 هم بیاد با این گرافیکه. دیفای ریالیتی. برای آکولس میخواد بیاد بابا. اصلا این فقط برای پی سی میاد. خب حالا بریم داستان پشت پرده این بازی چیه؟ نرفتیم پشت داستان. Thank you so much, Vince. That looks incredible. And now we're here with Respawn Entertainment's Peter Hirschman, game director on Medal of Honor Above and Beyond, to talk more about their new VR experience. Peter, I gotta say, the trailer really grabbed me. Such an incredible story that you're telling to. Tell us a bit about this single-player experience. What can we expect? میگه تریلر با من جذب کرد. بگو از این داستان باز برام بگو. مرسی که دعوت کردی. The whole team back at Respawn that's been working really hard on this, and it's so exciting to premiere the trailer. من عضو از یه تیمم به هر حال هممون روش کار کردیم. Its roots was always about putting the player in the boots of a soldier. میگه مدارات خود داره برمیگره به ریشاش. اینکه همیشه هدف این بود که شما رو بزنید در پوتین یه سرباز. و اینکه حس کنید اونجا هستید. بله و با وی آر این اتفاق میفته. I've ever been able to work on. And the story follows you as a player being recruited into the office of strategic services, commonly known as the OSS. And their mission was sabotage, espionage, search and rescue, everything in between. And they're known by a different set of initials now, the CIA. But during World War II, they sent operatives all over Europe, deep behind enemy lines. And that allows us to tell a story where you get to go to these places and locations and participate in events that really help. میگه ما یه جورایی در نقش مأمور مخفی هستیم که میریم توی جهت جنگ تاثیر میذاریم. Interactivity in the environment, emerging gameplay. You got the piano and other things in there. Tell us a bit about how you're using خیلی چیزای مختلف تو محیط بازی گذاشتیم که چون تو وی آر هستیم مثلا اون پیانو رو بزنیم، چیزای مختلفی تو محیط رو دستکاری کنیم، برداریم مثلا تو وی آر نگاش کنیم و اینا. We shot over 120 pages which is more than some feature films. We had a huge international cast of phenomenal actors. داستانش خیلی قویه، کلی بازیگرای معروف توشن. 140 نمیدونم صفحه فقط متن داشته از هر فیلمی بیشتر. Act 2 is D-Day itself and the fight D-Day هم میتونیم چیز کنیم. D-Day همونی که از توی جزیره میرن، از توی دریا آمریکایی‌ها میرن، آلمان‌ها از بالا تیراندازی میکنن. اونو تو وی آر. So you get to go on this journey, this story, and the story is shot all from your perspective because it's VR. Your head is the camera. We don't have cutscenes. We don't have edits. میگه و داستان از دید شما چیز میشه چون شما وی آر هستین هیچ گونه کاتسینی وجود نداره. شما میتونید تو همه چیزا سرتون تکون بدین. آره یعنی انگار که شما اونجا هستین. کاملا غرق میشین توش. Emotional connection with the characters and the things going on around you. آره جالب بود. نکته جالبی بود. It was an incredible way to shoot. One of our animators stood in for the player throughout the 3 weeks that we were on stage. And all the actors are always reacting and talking to you directly. And in VR, it's such a powerful thing. It's all about building that emotional connection and just makes the experience all the more authentic. که اون ارتباط احساسی رو با شخصیتایی که تو بازیان و شخصیتی که خودشون رو بهتر ایجاد کنیم. When I saw the trailer, I'm like, wow, there's so much there to experience. It looks really rich and detailed, obviously authentic as well. تریلری که من دیدم خیلی از چیزایی که دیدم یه حس واقعیه. همه چیزو میتونید دست بزنید، تجربه کنید. Multiplayer, which is something that Respawn is really مولتی پلیئر هم میخواد داشته باشه. Great single player experience, but I hear you might also be doing MP. شنیدم مولتی پلیئر هم داری. Oh, well, yeah, I mean the thing about VR is that I've spent we've known each other a long time. You so much of your career trying to map natural human movements to a controller and just figuring out things like making duck feel good and one of the hardest ones is leaning.
And in VR, you know how you duck? You just duck. And how you lean in VR, you just lean. And so the ability to lean around a corner, just kind of peek around the corner and see where the bad guy is just it heightens the tension so much. قدیما ما بازی که می‌ساختیم خب خیلی سخت بود که حس نشستن، حس پیک کردن از گوشه دیوار و اینا نگاه کردن اینا رو مثلا با دسته چیز کنید. ولی الان شما توی وی آر فقط خواهید استارت کنید، اینجوری کنید، بشینید. انگار خودتون اونجا هستید دیگه. people playing those مولتی‌پلیر وی آر دیگه ببین چی بشه. after it comes out. همین جوریش گیر داره. A full-blown VR experience. I gotta say, I'm really excited to واقعا هیجان دارم برای دیدن این بازی. and it's coming out later this year, right? همین اواخر امسال میاد مگه نه؟ تعطیلات میاد. کارمنداتون رو ببندید. ما خیلی وقت این روش کار میکنیم. پشن پراجکت یعنی پروژه‌ای که بیشتر عشقی بوده تا اینکه برای بیزنس باشه. Experience for a lot of us that started our careers working on those original set going back first one and Allied Assault, and now to be able to bring above and beyond to a whole new generation is one of the most exciting things we've been involved with. Awesome. Thank you so much, Peter. زمپلا و اینا قراره که کال آف دیوتی رو بسازن. جزء تیم مدال افتخار بودن. چی امشب میخواد بیاد؟ چه بازی میخواد امشب بیاد؟ The world was broken, fractured by the magic the Vowkeepers said they would protect. اسمش نفهمیدم چی بود. Spellstorms still rage across the ruins of the Hollowlands. This is proof, they said. It isn't safe. It can't be controlled. Magic cannot be used. چه آرت خوبی داره. آرتش خوبه. اگه چه کنسول امشب بخواد بیاد بریم بازیش کنیم. آنلاینه. 100% آنلاینه اصلا معلومه. ولی آرتش اولی اصلا این صورت‌ها هم کارتونیه. خیلی وقت بود. این سبک گرافیکی چی میگفتن؟ یادم رفت. خیلی وقت بود. یه چیزی میگفتن، یه اسمی داره این سبک گرافیکه. ولی عالیه. چه خوبه آرت عالی. خب بابا امشب میخواد بیاد گیم پلیش نشون بده ببینیم چیه. آها بالاخره رفت تو. خوبه 60 فریمه. این بگم بازی است که تو ایونت پلی استیشن معرفیش کردن. یه چند وقت پیش. فری تو پلی یواشی بریم بازیش کنیم. آره این قسمتاش سی جیه. وقت میره تو بازی دیگه اینجوری نیست خیلی. اسپل بریک. فری تو پلی یا پولی؟ همین امروز دیگه لانچش امروز بوده بکنم. پلی فور فری. ایکس باکس، پلی استیشن و نینتندو سویچ. بیا پایین. ایکس باکس. به این میگن راهی که تو یه دونه ویدیو بسازی و قایم کنی که میخوای صنعت و گیم نابود کنی. تا ابد سر این حرفا وای میسم. گیم پس صنعت گیم نابود میکنه. گیم پس فقط باید برای بازی‌های ایندی باشه. بازی‌های تریپل ای نباید روی گیم پس بیاد. اگر بیاد صنعت گیم نابود میشه. هر کی میخواد مخالف باشه با این حرف. اونایی که براشون مهم نیست گیمر نیستن. میگه آقا برای من مهم نیست بازی مافت فقط به من بده. فلایت سیمولاتور مال ایکس باکس نیست، فقط روی پی سی. دروغ نگو.
چی؟ واقعا من سوال دارم. من مثلا رزیدنت ایول 7 که برای این اومده، اونی که رزیدنت ایول 7 تو الان باز نکرده من کار ندارم. اگه پول نداشته اوکی، ولی اگه پولشو داشته و تا الان رزیدنت ایول 7 باز نکرده گیمر نبوده. اصلا ربطی به اینکه رزیدنت ایول 7 خوبه یا بده نداره. گیمر نبوده کسی که بازی مال 3 سال 4 سال پیشو بازی نکرده. اگه به خاطر اینکه پول نداشته اوکی، ولی حتی اگه پولم نداشته باشه این بازی تا حالا 10 بار تخفیف خورده، $2 و $5 و $6 میتونستی بخریش و تا ابد رو سیستمت نگه داری. بنابراین این سیستم گیمینگ رو نابود میکنه. So many great games in Xbox Game Pass. Many of tonight's games are in it as well. Every year at Gamescom we like to highlight some incredible games made in Germany. And tonight we have a special announcement about one of the most legendary German games of all time created by Factor 5. Enjoy. 最初タリカンの音楽を聴いた時に曲が素晴らしいだけじゃなくてアミガのサウンドそのものも素晴らしいと思いましたね。日本じゃ بازیش خوب نرمیش خوشم میاد. سبک گرافیک شاید این یه مقدار زیادی. ریچارد بتر از دیجا فانری. صدای آشنا. خیلی از این ریچارد خوشم میاد. サウンドはすごいわ、グラフィックは綺麗だわ。ゲームプレイも滑らかで満足いくものだわ。ریمیکش می‌کنم بازی رو. 今回 همینطور نرم باشه خوبه. とても嬉しく思っているし、これはまた当時みたいにみんなに見せて歩きたいなと思っています。 الان ریمستر شدن یه دفعه. This was the first game that allowed me to completely این آهنگساز اصلی بازی بوده. It defined my career and the fans have been there. این بازی زندگی منو تغییر داد. خط شغلی منو تغییر داد. Welcome back to به چی من نمی‌شناسم این بازی رو. به نظر بازی جالبی اومد. توریکان موزیکش خوبه. نشون بده بازیشو، نشون بده ببینیم چی بود. یعنی گرافیکش هم قد پایین هنوزم. In June, Bungie revealed a new era of Destiny 2 that starts on November 10th with Beyond Light. For the first time ever, Guardians will add a new elemental power to their arsenal, the Dark Power of Stasis. With Stasis, players will take on the powers of darkness to control and dominate the battle. Here's an all-new look at Stasis from Destiny 2 Beyond Light. یه نگاه جدید به دستینی. دستینی گامپلیشو دوست دارم، ولی این سیستمی که هی مجبورت میکنه بری DLC پول بدی بخری اصلا خوشم نمیاد. برای ما ایرانی‌ها جواب نمیده. ولی هسته گیم پلی این بازی خوبه. یعنی من از کوآپ بازی کردن یا تک نفر بازی کردن این بازی لذت میبرم. من فقط مشکل دارم با سیستم بیزنسی این بازی. وارلاک من شخصیتم وارلاک بود توی بازی. اصلا از اسمش همه چی خوشم میاد. وارلاک اصلا گان پلیش واقعا لذت بخش بازیه. چه اسلحه خوبی. ای که اومد مثلا روزای اول که اومده بود انقدر من این کارا رو میکردم همه میگفتم آقا نوب بازی نکنه اینجوری نپر بالا بپر زمین. گفتم پرش کردم که بزنمش دیگه، قرار نیست که نزنم. من الان خیلی وقت بازی نکردم.
که اصلا نمیدونم چی به چیه، دنیاش دست کیه، داستانش چیه. اون موقعی که اومده بود خیلی بازی کردم. بهترین بازی پلی استیشن چیه؟ Cyberpunk 2077. What? Congratulations. Of course, there are even more awards than the ones I announced tonight. So check out the Gamescom Awards user voting, where you can vote for your favorite streamer, Gamescom's most wanted, and best game. بهترین بازی پلی استیشن شد سایبرپانک. Along with cool cosplayers. اصلا نمیفهم چی شد الان. Tune in on Sunday, August 30th at 8 p.m. Central European Time to see اصلا ما تا نمایش از سایبرپانک رو پلی استیشن نداشتیم. That's it for me tonight, but before I turn it back to من Jeff, I just تحقیق want to کنم say that I hope چیه. everyone out there is staying safe and healthy. We're all in this together, so take care. Back to you, Jeff. Thank you very much, Sydney, and it's great to have you on the show again this year. مرسی سیدنی، خوشحالم که توی این شو بودیم ما. People have been wondering what will the next generation of gaming feel like? خیلی‌ها دوست داشتن بدونن نسل بعد گیمینگ چیه، چه تغییری قرار ببینن. بله، تغییر اینه. نه اون مزخرفاتی که تا الان نشون دادن. A title which uses the power of PlayStation 5, the SSD hard drive and the DualSense controller to create an experience that Insomniac says is only دستش استفاده میکنه، همه چیز جدیده، همه چیز همون چیزای قبلی نیست، اسمارت دلیوری نیست، باید حتما رو پلیستیشن 5 بازیش کنی. انجوی کردم، من لذت بردم از درش. انیمیشن پیکسار فقط میتونی بازیش کنی. همین راحتی بهتون بگم. اصلا بعد از نمایش این بازی تمام اینفلوئنسرهای ایکس باکس کشیدن کنار. رایان مکافری گفت که چرا ایکس باکس هیچ بازی نشون نده، پریس گفت چرا هیچ بازی نشون نمیده ایکس باکس، فقط آلانا پیرس مونده دیگه بگه. همشون، تمام فن بوی ترین آدما اومدن اعتراض کردن. ولی چرا؟ برای که دیگه دیدن غیر منطقیه، بیشتر از این نمیشه دفاع کرد از ایکس باکس. همه چیز گیم پس و قیمت و این چیزا نیست، بازی مهمه. چیزی که ایکس باکس نداره، بازی که سیستم سلر باشه، بازی که بتونه شما رو ترغیب کنه به خرید سیستم نداره. فقط یه سری بازی روش گذاشته میگه گیم پس، بازیایی که بعداً روی پلی استیشن و پی سی و نینتندو سویچ هم همش میاد. مدیوم برای پلی استیشن 5 هم میاد. دلم میکنه اصلا اعصابم میریزه به من وقتی با این فن بویا میخوام بحث کنم. اصلا بذار لذت اون رو بریم بازیمون. اونا گیمر نیستن، میخوان اصلا اونا قصدشون اینه که این لذتی که ما اینجا میبریم رو خراب کنن. نمیذاریم ما اصلا دیگه اواش صحبت نمیکنم. اصلا نگاه کن قشنگ تک تک قطعات چیزش میریزه زمین، تک تک اون قطعات زرهش میریزه پایین. ری تریسینگ رو فقط ببین رو زمین که راه میره، هم تصویرش روشه، هم سایش هست، هم نورهای اطراف. ری تریسینگ کامله. مثلا تو نیا کن اصلا انگار داری یک صحنه از انیمیشن رچتن کلنک رو میبینی، حتی از انیمیشنش هم بالاتره. خواهد حافظی کن با الان این کارو میکنیم گند میشه تو همه چی کار کردی؟ گند زدیم همه چی. با دایناسور اومدن. اصلا نیو کنی صحنه رو، یعنی باید همچه اتفاقی میافتاد. تو ببین حتی این با اینکه یه رباته و دهنش یه خط انیمیشن داره، اون خط انیمیشن داره. ببین تو میتونی ببین یه لیپس قشنگ با دهنش میخونه حرفی که داره میزنه. انتخاب هنری هم کرده. این بازی سبک هنری داره ولی انیمیشن داره، دهنش صورتهاشون انیمیشن داره.
حالا این تفنگش بود خیلی باحال بود. ببین اول یخش کرد بعد لولش تفنگش شد 2 و اینجا نگاه کن دشمنه پودر شد. یه دونه دیمنشن باز شد دایناسور از تو زمین بیرون. اصلا این شلوغی صحنه رو ببین اصلا این همه اتفاق داره توی صحنه اینجوری میفته با این جزئیات. همه چیز تخریب میشه همینطور داره چیز میز جمع میشه. مثلا ری تریسینگش عالیه اصلا بود جدید به بازی اضافه کرده. I will never get used to that. Hey, at least we're on the same planet this time. Nefarious is on the other side of that building. این بار میگه حداقل پرش که زدیم توی همون سیاره فرود اومدیم نرفتیم یه سیاره دیگه. این توپنگ مورد علاقه من اینه. قشنگ قطعشون میکنه. پودر. وسط این همه صحنه لول اپ میشه نور میزنه این ور اون ور همینطور پارتیکل اون ور داره برف میباره اون ور داره آتیش میزنه اون ور داره نور بنفش میزنه. اصلا باور نکردنیه. علفا میریزه تو هوا. هنوز نمیدونم قضیه این پرشه چیه. آیا وقتی پرش میزنی میره توی دیمنشن دیگه ای یا نه فقط یه دونه به قولن مثل چی میگن فست تراوله یعنی چی میگن بهش تلپورت یه جورایی. ببین این تخریب پذیری رو ببین. اصلا این سگاره که ضربه بهشون میزنه اینجوری تو هوا انیمیشن داره اینجوری کش میاد مدل تو هوا کش میاد میپاچه رو زمین. آره این تفنگر از نفریس ای وای باز شد. قطعا وضعیت خیلی خوب نیست. من بهتون قول میدم یه سورپرایزایی حالا مونده که هنوز نشون ندادن. مثلا پرشایی میزنه به یه جایی که اصلا فکرشو نکنیم. ببین نوع دشمن‌ها عوض شد. اونجا با چه نوع دشمنایی داشتیم می‌جنگیدیم اومدیم اینجا توی دنیای دیگه‌ای دشمن‌ها اصلا شکلشون کامل عوض شد. Ratchet. We are too late. Ratchet? Who? کی؟ خیلی خوشگله. Ratchet and Clank Rift Apart. PlayStation 5 exclusive. PlayStation. بله این کلمه کپچرد آن پلیستیشن 5 هنوز شما یه دونه بازی ندیدید که زیرش نوشته باشه کپچرد آن ایکس باکس سریز ایکس. همش یا نوشته اکسپکتد پرفورمنس یا نوشته این انجین هیچ کدومش ننوشته ایکس باکس سریز ایکس کپچرد آن ایکس باکس سریز ایکس. حتی هیلو همش رو پی سی بوده. کنسولی که 2 ماه دیگه می‌خوایم بخریدش هنوز یه دونه گیم پلی روش اجرا نشده. Marcus, what are you able to do به نکته که خیلی تو این عکس دیده بودن یارو دسته دوال سنس پشت سرشه کارگردانه اون سمت راستی هم نگاه کنید دسته دوال سنس پشت سرشه. یه این قدرت پلی‌استیشن بوده که ما کمک کرده که یه دنیای پر از جزئیات بسازیم
و چند با دیمنشن‌های مختلف و با استفاده از SSD و به ما کمک میکنه که SSD که از بین یه سر به سر دیگه بپریم با سرعت رعد آسا. چیزی که تا به حال امکان نبوده. خب اینا همشون گیم پلی دی، درسته؟ چه جوری کار میکنه این قضیه پرشا؟ چه جوری به اون کار میکنه؟ توی بازی بعد اون تفنگه یه اتفاق ضربه خور به دیمنشن ها. pull to you with your rift tether. It's like being able to lasso a portal. And that enables you to basically like warp across the world to find new places to discover or gain a tactical advantage in combat. Wow, yeah, I got to say, like, when you see that and you imagine the jumping شما میتونید از زمان مکان استفاده کنید بین دنیاهای مختلف بپرید و در همون دنیا هی اینجوری پرشا رو بزنید. به نظر میاد که هیچ لودینگ اسکرین توی کل بازی نیست. نه، هیچ لودینگ اسکرین توی بازی نداریم. جفتشون گفتن هیچ لودینگ اسکرین تو بازی نداریم. لودینگ. خب، حالا چه ویژگی‌های دسته پلی‌استیشن 5 توی این بازی داره؟ ادپتیو تریگر و هپتیک فیدبک، اون پالس‌های صوتی که از دست میاد بیرون. At the heart of every Ratchet and Clank game is a powerful arsenal of weapons that just exude قلب تمام رچت کلنک ها تفنگ‌های مختلفی که داره. It feels like it was made for دوال سنس به نظر میاد که انگار ساخته شده برای رچت کلنک. به خاطر هپتیک، اون سیستم پالس‌های صوتی که توش داره، تک تک تفنگ‌ها حس خاص خودشونو دارن. Of course it gives you like a satisfying kick with every bullet. But when you throw the shatter bomb, you can actually feel the energy pulsing off the grenade fade away as it مثلا شما وقتی با تفنگ پیستولتون تیراندازی می‌کنید، کلیک شدن این حس تیراندازی رو دست میاد. ولی وقتی نارنجکتون رو میندازین، اون موج انفجار رو توی این دسته احساس می‌کنن. لرزش نیست بچه‌ها، 1000 بار گفتم، موج انفجار رو به صورت پالس صوتی احساس می‌کنید. یه حسی که تا به حال توی هیچ چیزی وجود نداشته. which is a double-barreled shotgun. مثلا تفنگ دابل برره. Until you hit resistance to fire a single barrel, and then whenever you feel like it's the right time, pull it the rest of the way for a double shot. So you might be swarmed by مثلا اون دابل تفنگ شاتگانی که من گفتم خوشم میاد. حالتش اینجوری که اگه مثلا حس می‌کنی که اگه تا اینجا بری یه گوله میزنه، اگه تا ته بری 2 تا گوله میزنه، حسش می‌کنی که انگار داری ماشه یه تفنگو می‌کشی. and giving you more ways to play better. Wow, no, I'm excited to see how you guys are going to roll that out across what I'm sure وقتی می‌خواید شلیک کنید حس می‌کنید ماشه تفنگو که آره الان می‌خوام یه گوله بزنم یا 2 گوله بزنم. با همین some fans have wondered, you know, does this tie into the movie plot line, the game plot line, like how رفت به دنیای فیلمش هم داره یا نه؟ الان این داستانش تو کجاست؟ Well, canonically this is an extension of Ratchet and Clank into the Nexus, the 2013 game. ادامه رچت کلنگ اینتو د نکسوس یه بازی که تو سال 2013 اومد. Even if you've never played a Ratchet and Clank game. ولی حتی اگه رچت کلنگ بازی نکرده باشید، کاملا داستانش رو می‌فهمید و واردش میشین و لذتش می‌برید. برای اونایی که طرفدار دو آتیشه این بازی هستن، یه سری چیزایی هست که ببیننش حالش می‌برن. Multiple dimensionality. Yeah, no, this rift tether thing I think looks really exciting. And how often, like, is that something we saw in the demo? Is that something you're going to see like frequently in the game? Or are there special moments? Like, این صحنه‌های پرشیا آیا زیاد اتفاق میفته یا فقط بعضی وقتا اتفاق میفتن؟ So the rift tether has created these anomalies all throughout the galaxy. You'll encounter those pretty often. There's even a few more types of dimensional damage you'll encounter that we haven't shown yet. Okay. Now, being pulled between worlds, that's localized to chasing after Dr. Nefarious in the demo. And that's sort of reserved for special moments when you really have to, when the dimensional damage really tears wide open. Well, I gotta say, it یه اون پرشای بین دنیایی که دیدی دیگه استاپش میکردم، خیلی بعد مهمه این حرفا. ببین حالت‌های مختلفی داره این قضیه دمیج تو دیمنشن، یعنی مشکلاتی که برای دیمنشن ها اتفاق افتاده. این چیزی که شما دیدین توی مأموریت پروفسور نفریوس بود که خب همون آغاز اتفاقی که میفته هست تقریبا و خب شما هی برید دنیا میپرید و اصلا تحت کنترل نیست، همه چی ریخته به هم. ولی هر چی جلوتر میرین استفاده های خلاقانه از این حرکت کردیم که خب میگم همش اینجوری نیست که فقط هی بپرین بین دنیاهای اتفاق، نه،
استفاده خلاقانه تری از این قضیه کردیم. Incredible. And then at the end we got another tease of this female Lombax. در آخر you guys have confirmed she is playable in part. این شخصیت دختره رو لامبکس بهم میگن. Do we have a name for her? کرد میگه اسم این دختره رو میدونید اسمش چیه؟ میگه این دنیای ما با اسرارهایی که داره بهتره. بنابراین اسمش رو نگه می‌داریم. تعداد حروف اسمش آدمای باهوش تو اینترنت هستن به زودی میفهمن چی اسمه. All right, well, we'll have to wait and see what you guys have in store for us. اون دسته‌ای که اون گوش هست خیلی incredible. The Ratchet games are always so much fun. زیباست و فان بود بازی. اینکه قدرت دوال سنس و SSD دیم خیلی هیجان انگیزه. ولی قبل از اینکه بریم همه در طول جهان میخوام بدونن کی میتونن play this game. Andy, can you share with us on where you're at in development right now? میشه بگم کی؟ Mike? So Ratchet and Clank is coming out in the PS5 launch window. Yes! So we haven't announced the specific release date yet, so stay tuned for that. What kind of window? Is it big window? So no, I'm just kidding. All right, that's all we're going to get, I'm sure. چه فاصله از لانچ؟ مثلا کوچولو مثلا یک ماه، دو ماه یا 6 ماه. We're so excited about what you guys are doing. لانچ ویندو حالا معلوم نیست خیلی. The game looks incredible. So قطعا تو 6 ماه اول است دیگه. لانچ ویندو تو یک سال اول نمیتونه باشه. Thanks, Geoff. Take care. All right, Marcus and Mike. قطعاً یک ماه دومه. یک ماه اول میذارن قشنگ اسپایدرمن رو قورت بدیم با بازی دیگه تو ماه نوامبر میاد. Thank you so much for watching from around the world and make sure to stay tuned all weekend for more live Gamescom coverage at Gamescom.global. As for us, we'll see you later this year for the Game Awards 2020. Our team is hard at work to build a very special live show for you coming in December. We'll see you then. Good night. خدافظ. خب بچه‌ها اینم از کامل ریاکشن ONL اوپنینگ نایت لایو گیمزکام که خب این بخش آخرش فقط اینو اضافه کنم که وقتی میگه تو ویندوز نمیگم ویندوز لانچ ویندوز یعنی این اون دوره‌ای که لانچ شده. بنابراین ما نتیجه میگیریم که اولا بسیار کار خوبی کردن که جفتش تو همون لانچ نردن، برای که یه کار احمقانه بود. تو ماه نوامبر اساسینز کرید داره میاد. قطعاً پلی استیشن و ایکس باکس وقتی ایکس باکس من تو نوامبر میخوام بیام پلی استیشن تو نوامبر میاد. اینا دیگه درسا رو گرفتن که حتی یک روزم اینور اونور با هم دیگه بیان شکست میخوره، فروشاشون از دست میدن، چون گیمرها صبر ندارن. اگه ایکس باکس حتی 2 روزم زودتر بیاد خیلی صبر میگه آقا من میخوام روز نسل بعد قدرت این رو چیزا رو چیز کنم، میره زودی میخره. بعد دیگه پلی استیشن 5 شاد بگه خب حالا ولش کن صبر میکنم ببینم چی میشه. بنابراین مهمترین چیز اینه براشون که در یک روز جفتشون لانچ بشن. اوکی؟ و حالا بازی‌ها اگه ایکس باکس میگه نوامبر، پلی استیشن هم قطعا نوامبره. و خب اسپایدرمن مایلز مورالز یه بازی که 100 پله از رچت اند کلنک طرفداراش بیشتره، فروشش 100 ها پله میتونه از اون خفن‌تر باشه و هایپش خیلی بالاتره. کلی طرفدار اسپایدرمن وجود داره. یه بازی سینگل پلیر از اسپایدرمن با اون کیفیت که اینسامنیاک ساخته. اون بازی فقط اون مال لانچ پلی استیشن، در کنار اون بازی‌های دیگه که شما در لانچ پلی استیشن 5 میتونید بازی کنید که یعنی با توی همون ماه میاد. اساسینز کرید والهالا هست، سایبرپانک هم هست که توی همون چند روز میاد و کلی بازی‌های دیگه، چه می‌دونم پتلس که اون دفعه توی نمایش نشون دادن، بازی‌های ایندی، کلی بازی ترد پارتی هست. حتی اونایی که مثلا صبر کردن واچ داگز، فکر کنم واچ داگز زودتر از اون میاد. واچ داگز فکر کنم گفتن توی اکتبر رو همین روستا میاد، نمیدونم، ولی فکر کنم زودتر میاد. مثلا واچ داگز میتونن بازی کنن و خیلی بازی دیگه. خیلی اینا گنده‌هاش الان تو ذهنمه، ولی همون سایبرپانک کافیه که رشتن کلنکو نباید بدن. اشتباه اصلا موقع بدن. قشنگ یه ماهی بذارن همه برن اونایی که اسپایدرمناشون بازی کنن، سایبرپانکاشون رو بازی کنن و در نهایت ماه بعدش رشتن کلنکو بدن. هیچ اتفاقی نمیفته و اونو بازی میکنیم. بعد ماه بعدترش دیمن سولز رو بدن. ببین ولی اگه من نکتم این چیه، اگه دیمن سولز رو لانچ بدن، خب درسته فروشش ضربه میخوره، به نظر من فروشش ضربه میخوره، ولی تمام طرفدارای سری سورس، بازی‌های سورس میرن پلی استیشن میخرن بلا استثنا. یعنی این یه سرمایه‌گذاری بزرگی که میتونن انجام بدن و میگم هیچی از اون ندیدیم، ولی خب همه میگن که اون بازی خیلی وقت در حال ساخت بوده و مال لانچه. ولی خب یعنی هر چی هم شایعه مندم دیمن سولز برای لانچ قراره بیاد. به هر حال پلی استیشن آیندهش روشن، کاملا همه چیز مشخصه.
هیجان داریم که دسته بیاد سریعتر دستمون اون ویژگی‌ها رو حس کنیم، این که بهمون میگن رو حس کنیم. تا اینو حس نکرد، اینا چیزای حسیه، با حرف ما هیچ وقت نمیتونیم بفهمیم. نسل بعد نسلی که من وقتی اینجا براتون واک ترو میسازم، باید در حینش حتی بهتون میگم بچه‌ها من دارم مثلا حس میکنم دسته رو دارم اینجوری میکنم، یه حس اینجوری تو دستم دارم. یعنی این چیزا رو من تو ذهن خودم رسید فکر کنم از این بعد دیگه واک تروامو حس دستم رو هم بهتون بگم، حس صدای سه‌بعدی که دارم میشنوم اینجا رو از به کمک اون میکروفونی که روی چیزه، نه میکروفون نه بهش میگن اسپیکری که روی دسته دوال سنس هست و ترکیب شدنش با صدایی که من دارم میشنوم، اون 3D آدیویی که به وجود میاد اونا رو بهتون بگم. حالا نمیدونم شاید تو ویدیوهای یوتیوب معلوم بشه اون صدا یا نه، ولی اون چیزی که اینجا داره اتفاق میفته رو بهتون انتقال بدم توی واک تروام. و به طور کلی یه برای بازی‌ها هیجان داریم، کلی حس روشنی دارید. از اون ور ایکس باکس داره فقط گیم پس نشون میده. چی تو این چیز نشون داد؟ چی نشون داد؟ اصلا من کاری ندارم آقا، هر کی میخواد بره ایکس باکس بخره. من اینجا بحثم این نیست که کی میخواد بره چی بخره. بحث من اینجاست که نگید اون درسته، اون غلطه. شما اونو میپسندی برو بپسند، ولی غلطه. همه رو کلافه کرده مایکروسافت با این سیستمی که داره ایکس باکس رو میده بیرون، همه رو کلافه کرده. و من این چیزی که اینجا دیدم، ایکس باکس حتی اگر مفتی، بهتون دارم میگم مفتی بیار، آقا هر کی میخواد ایکس باکس سریز مفتی بشین فقط گیم پس $10 از ما بخرید، باز هم همه میرن پلی استیشن 5. یعنی اون ایکس باکس مفتی رو میگیرن، نه که نگیرن، اون قضیه میگیرن، ولی خب این که مفتی بهمون دادن بریم پلی استیشن 5 بخریم. این اتفاقی که خودشون سر خودشون آوردن و الان شما داری میبینی از نمایش دیشب خیلی از این فنبوی ایکس باکس دیگه این آخرین چیزشون بود، گفتن دیگه آقا این امشب ایکس باکس یک چیزی نشون نده، الان ببین پلی استیشن این همه چیز نشون داد و گادفالش داره نشون میده. هر از اومده گادفالش من دوست ندارم ولی گاد داره نشون میده، چه میدونم رشتن کلنگشو نشون میده، داره بهتون نشون میده که چی کار بکنید، در حالی که کنسولشو دیرتر از اون معرفی کرد، اون زودتر معرفی کرد. هیچی هنوز یه دونه بازی نشون نده که زیرش نوشته باشه Captured on Xbox Series X یا نوشته زیرش Expected Performance، یعنی انتظار داریم که پرفورمنس این بازی اینجوری باشه. این در رو پی سی اجرا میشه، یه پی سی که قدرت شبیه اونه. هیلو هم که خودشون گفتن رو پی سی داره اجرا میشه. یعنی اون چیز فورزا نوشته بود این انجین فوتج، ننوشته بود این انجین فوتج کپچرد آن ایکس باکس سریز ایکس. ببین این کلمه مهمه. کنسولی که 2 ماه دیگه داره میاد هنوز. آقا مگه این آقای فیل اسپنسر نبود قبل از اینکه اصلا پلی استیشن اسم کنسولش رو معرفی کنه میگه آره این هفته توییتر داد که من ایکس باکس سریز ایکس آوردم خونمون نشستم دارم بازی میکنم. اگه داری بازی میکنی یعنی نمیتونن یه دونه کپچر کارت به اون مزخرف وصل کنن چیز کنن، یعنی دروغ گفتی، باز دروغ گفتی. خب اصلا جو منفی کردن و الان ببین الان رایان مکافری اون روز دو صحبت میگه پاریس یکی از مزخرف ترین اینفلوئنسرهای ایکس باکس، یکی آدمی که از هر گندی که ایکس باکس میزد یه بهونه‌ای در می آورد و تعریف کرد ازشون. حتی از سرویس شدن فورزا هم چیز می‌کرد، گفت آره چقدر خوبه دیگه ما نیاز نیست بریم بازی بخریم، هر سال یه دونه دی ال سی بهمون میدیم میریم یه $10 میدیم فقط دی ال سی ماشینا رو می‌خریم. اصلا میگفتم بابا این یارو اینو ببین این چه سبک اینفلوئنسر کردنه، اینفلوئنسر یا چی میگن بادنجون دور قابچین به قولن میگن، یعنی هر کاری میکنه قربونت برم من یه راه پیدا میکنم، یه بهونه پیدا میکنم که این چیز بده رو خوب نشون بدم. و خب اینا هم دیگه صداشون در اومده، اینا هم میگه آقا من الان دیگه داره اعتبار خودم زیر سوال میره. من اون روز برای من همشون چیز زدم، توییت زدم، نوشتم زیر همشون گفتم برید شغلاتون رو عوض کنید به زودی. این کارهایی که شما دارید میکنید، این گند جمع کنکت دارید میکنید، حتی دیگه هم طرفدارای واقعی ایکس باکس هم که گیمرن و حال میکنن با ایکس باکس، بعد از اینکه این کشتی در حال غرق شدن، این یک کشتی در حال غرق شدن، قبول ندارید 2 ماه دیگه صبر کنید، وقتی غرق شد فقط اون سرش اومد از زیر آب بیرون میفهمید که دنیای گیمینگ. یک کسی مثل جف کیلی اون روز میاد مصاحبه میکنه با رایان مکافری و میگه ایکس باکس گیم پس یه چیزیه مثل کیبل، بیسیک کیبل، یعنی ایکس باکس گیم پس رو با کیبل بیسیک مقایسهش بکنید. یعنی که شما همین تلویزیون دولتی آمریکا مثلا میگه تلویزیون دولتی تلویزیون مفتی آمریکا هست که میشینی نگاه می‌کنی مفتی، مثل NBS و NBC و اینجور چیزا، مثلا CNN و اینا. میگه ولی پلی استیشن داره تجربه پریمیوم مثل HBO Max رو به شما میده. ببین وقتی یه آدمی مثل جف کیلی این حرفو میزنه، درسته شما فنبوی ایکس باکس میگن آره اون طرفدار ایکس باکس فنبوی پلی استیشن و از این حرفا، هر جور میخوایم فکر کنیم اون آدم بزرگی و اونقدر معتبر بوده که ایکس باکسی که شما قربونش میرین و اما حضرت فیل اسپنسر اومد تو گیم آوارد همین آدمی که فنبوی پلی استیشن از نظر شما
اولین بار ایکس باکسش نشون داد. اگر این آدم فن بوی پلی استیشن بود و یه آدمی نبود که میفهمید داره چی میگه، خب ایکس باکس آقا این فن بوی این ضد ماست، همیشه بریم تو ایونت خودمون. نه، معتبره برای اینکه این آدمایی بودن که همیشه تو این صنعت بودن و دارن میبینن. وقتی ببین همه میدونن، همه این چیزایی که من دارم اینجا بهتون میگم و گیم پس دشمن صنعت گیم و اینا، وقتی میگم گیم پس دشمن صنعت گیم، حالا زود میگم آقا این ردت تو ردت هی میگم ردت 10 بار گفتم بازی مستقل خوبه. الان اسپریت فرری که من دارم بازی میکنم اومده رو گیم پس، بسیار اتفاق خوبیه، کمک میکنه به اون بازساز به اون بازسازی که چی میگن مستقله، پول نداره خودش، نیاز داره یه پول گنده یه دفعه دستش بیاد بتونه بره بازی بعدیش. ولی هیلو رو نمیذارن رو گیم پس. هیلو رو بعد یه چیزی بسازی، یه چیزی انقدر با کیفیت باشه که بتونی $60 روز عرضه با کنسولت بفروشیش. یعنی یه نفر حاضر باشه بره اول $500 بخره کنسول تو، بعدم $60 بده هیلو بخره. نه اینکه فن باید راه بیفته. نه، هیلو ما گیم پس روز عرضه مفتی میشینیم هیلو رو بازی میکنیم. یه سری مفتخور دور خودش جمع کرده و دارن و همه چیزو دارن بد جلوه میدن. یعنی هر اتفاقی داره تو صنعت گیم میفته، پلی استیشن با دستش کار نمیکنه، به قبل آنتی کانسیومره. اولتیمیت ادیشن ریمستر کامل و یه جورایی ریمیک کنترل رو نسل بعد کار نمیکنه. نه، آنتی کانسیومر، فقط ایکس باکس خوبه. میدونی؟ و میگم همینطور این الان یه کشتیه که این کشتیه که اینجوری داشته غرق میشده، یعنی از همون اول نسل یه سوراخی توش بوده و هر بار که یک اشتباهی کرده ایکس باکس اومد چه میدونم کینکتو به زور می‌خواست بچپونه، اومدن تعریف کردن ازش تا زمانی که 2 سال بعدش خودشون مجبور شدن کشتنش بیرون. اینا هر باری که اینا رو هی تایید می‌کردن و در نهایت با چه میدونم با بی آبروی هر تمام کوتاه میمدن جلوی بازار، یه سوراخ توی اون کشتی بود. و توی این چند سال گذشته با این بازی‌های بی کیفیتی که دادن، بله بی کیفیته، کرک داون 3 بی کیفیته، بله روی گیم پس اوکیه، رو گیم پس شما باید اوکی $9 بدون اون بازی کنی. الان باز میاد میگه رو گیم پس، رو گیم پس. اصلا این ربطی به این ردد 2 رو من میتونستم 1 ماه پیش با قیمت $30 روی پلی استیشن روی پلی استور بخرم، پلی استیشن استور، و تا ابد رو سیستمم بمونه، روی پلی استیشن 5 من برم بخرم. ولی تو برای اینکه بتونی اون ردد رو بازی کنی باید مثلا چه میدونم الان مثلا 1 ماه بخوای بازی کنی آقا $9، مثلا 2 ماه دیگه بخوای یعنی 3 ماه بخوای اونو بازی کنی همون $30 پول رو دادی که بشینی همین ردد رو بازی کنی. یعنی اگه تو بخوای ردد آنلاین رو همینطور بازی کنی مدت 1 سال، 12 تا $9 دادی که بشینی اون ردد رو بازی کنی. برای من نه، خوب نیست، ضد صنعت گیمه، نابودگر صنعت گیمه. تا ابد اینو میگم تا روزی که نابود شه و نابود میشه، داره نابود میشه. وقتی الان تمام اینفلوئنسراشون دارن عقب نشینی میکنن از حرفای اونا، میگن آره آقا سرویس هاتون رو نمیدونم ما قوی ترین کنسول تاریخ اینا، بله اینا رو میگین شما، نه قوی ترین کنسول نشون میدین، فقط دارین هی سرویس رو نشون میدین. اصلا میگین نخر کنسول ما رو. هیچ بازی نذاشتین که ما روز عرضه به خاطرش بخوایم اون کنسول شما رو بخریم. هی میگی سرویسمون رو بخر، هی میگی گیم پسمون رو بخر. ماها گیمریم. اونایی که دارن اعتراض میکنن به غیر از اون پریسه اصلا خوشم نمیاد ازش. مثلا ران مکافری گفتم طرفدار ایکس باکس داره میره بابا پلتفرم مورد علاقهش داره نابود میشه. پلتفرم مورد علاقهشو انقدر گذاشتن پوسکلوف بشه و انقدر ازش برای هر کاری که کرده اومدن چیز کردن، به قولن دمیج کنترلش کردن. هر کاری ایکس باکس کرد توی این چند سال گذشته ما اومدیم گفتیم شما فنبوی پلی استیشنین، شما فنبوی پلی استیشنین، هی به ما گفتن شما فنبوی پلی استیشنین. در حالی داشتیم عین واقعیت رو داشتیم میگفتیم، عین واقعیت داشتیم میگفتیم. و حالا نتایجش رو ببینید، نتایج تمام اونایی که می‌نشستین تو برنامه‌هاتون تخریب می‌کردین بازی‌های انحصاری پلی استیشن و بازی‌هایی که همشون به راحتی استاندارد صنعت گیم رو می‌برن بالا، همشون، حتی اون دث استرندینگ استاندارد صنعت گیم رو چندین پله برد بالا. اوکی من کار ندارم کسی خوشش نمیاد هر چیزی، اون گیم پلیش، اون سیستمایی که تو اون بازی رفت، گرافیکش حداقل گرافیکش استانداردهای صنعت گیم رو برده بالا. ولی شما اومدین چیز تو برنامه‌هاتون کوبیدین اون بازی‌ها رو، نه به خاطری که اون بازی‌ها مشکل داشته باشه، مشکل داره، میتونی بیا بشینی تا تکنیکی به مشکل بگیری، نه فقط به خاطری که فن بوی ایکس باکس بودین و هدف خودتون تنظیم کردین برای اینکه بازی خوب رو هم نابود کنین. هر چیزی به پلی استیشن رفت، حالا پلی استیشن رفت داشته نابود کنین. حالا جوابشو ببین. ایکس باکس گفت طرفدارای من حتی حاضرن بازی‌های خوبی که میدونن خوبه رو تخریب کنن ولی به من میگن خوب باشه، پس من دیگه اصلا بازی هم براشون نمیسازم، سرویسمو بهشون میدم. سرویس هم دوست دارید؟ این عالیه. گیم پس میدونید چیه؟ گیم پس مجموعه از، یعنی خلاصش اینه، مجموعه از بازی‌هایی که مایکروسافت تونسته با
کمترین قیمت با اونا یه قرارداد ببنده و بیاره پرت کنه جلوی شما بگه بازی کن حالش ببر. دوست نداری فنبوی پلی استیشن، دوست داری قربونت دارم، آفرین تو خیلی خوبی، تو یه گیمر واقعی هستی. این بلایی که سرتون آورد و خودتون سر خودتون آوردین. و مرسی که تماشا کردین. فکر نمی‌کردم آخرش اینجوری بشه، ولی یعنی اینقدر الان من سر این قضیه چیز از دیروز تا الان دارم میبینم که این رچتن کلنک و تو کل توییتر هی همه میگن آره دانگریدش کردن، آوردن گرافیکشو پایین، همش هم فنبوی ایکس باکس، آدمای معلوم الحال. اون لعنتی دانگریدش از کل غلطی که مایکروسافت تو کل این نسل برای ایکس باکس کرده بالاتره. کلش تمام کارهایی که کرده دانگرید شده اون از اون بالاتره. و این هشتگ رو از این بعد من هشتگ من آقا این شعار همین گیم شوه 4K تقلبی. من عاشق بازی‌هایی هستم که با 4K تقلبی ان. اوکی؟ یارو اومده به من میگه این بازی داینامیک رزولوشنه. اولا که اون داینامیک نیست، خود دیجیتال فرمان هم گفته بود که 30 فریم 4K داره اجرا میشه. خب ولی من آرزوم اون بازی داینامیک رزولوشن باشه، چون شمایی که این حرفو میزنی اطلاعات دنقت پایینه که نمیدونی داینامیک رزولوشن اگه باشه قدرتی که فشاری که رو پردازشگر گرافیک هست رو میاره پایین‌تر و میتونن اون کارهایی که داری میبینی تو رچتن کلنگ اون پارتیکل ها. ولی خب اینسامنیاک انقدر استودیوی خوبیه، خب استودیوی خوبیه که تونسته با وجود اون همه جزئیات بازی رو 4K نیتیو بذاره. و من بهتون قول میدم همونجور که الان سر اسپای من گفتن که یه مودی وجود داره که میتونید بازی رو رزولوشنش داینامیک کنید اما چیز شه برسه به 60 فریم. رزولوشن داینامیک به این معنا نیست که بازی بیاد پایین، نه. رزولوشن داینامیک اینه یعنی جاهایی از تصویر، اطراف تصویر، اون جایی که چشم شما نمیبینه یا جاهایی که پشت سرشون، اونا رزولوشنش میاد پایین‌تر. یعنی یه سیستم هوشمندانه است، یه تریک بازی سازی، یه ترفند بازی سازی برای اینکه بهترین کیفیت از یه بازی بتونن بکشن بیرون. نه آقای هیلو که همه حرفش اینه که من دارم روی 4K واقعی اجرا میشم، 60 فریم تو سرت بخوره. اون گرافیک رو نینتندو سویچ هم میتونه اجرا کنه. اون چیزی که تو اجرا کردی رو نینتندو سویچ رو 1080p اجراش کنه. به چه درد میخوره؟ شما وقتی برای دیدن اون داینامیک رزولوشن اگرم باشه باید مگه ندیدی دیجیتال فرمان چه جوری مقایسه میکنه؟ دیجیتال فرمان زوم 800 میکنه، یعنی 800 برابر باید تصویر رو بزرگش کنه که شما متوجه بشید اون رزولوشنشه. بعدم رزولوشن داینامیک با چشم مگه میشه فهمید؟ با یه سری برنامه‌های شمارش شمارش پیکسل میرن میشمارنش. و من امیدوارم داینامیک باشه، امیدوارم داینامیک استفاده کنن، چون یعنی بازی ساز هستن، بیزنسمن نیستن. بیزنسمنه که میاد میگه من میخوام بازی ما بازیامون 4K نیتیو. و این فکر نکنید این کمپین تبلیغاتی ایکس باکس قطعا همینه، میخواد بگه آقا من چیزو سایبرپانک و 4K نیتیو اجرا میکنم، پلی استیشن 4K تقلبیه. بعد همونجا اگه بهش بگی آقا خب این دو تا تلویزیون بغل هم گذاشتیم داره اینا رو اجرا میکنه، چرا کجاش بفهمیم؟ میگه بیا جلوتر نگاه کن، ببین اینجا رو می‌بینی، اینجا این گوشه رو می‌بینی، یک کوچولو این تار موی شخصیته، ببین مینی یکم سایه داره، این به خاطر اینکه تقلبیه. شما اگه بازی می‌کنی اینجوری بازی می‌کنی. اگر کسی این قضیه براش مهمه گیمر نیست تا ابد. اینو میگم با ما یه عمر با ماریو و این چیزا بزرگ شدیم. مگه ماریو به خاطر گرافیکش ما دوست داشتیم؟ آخه خنده‌داریش ببین چیه؟ اگر مثلا هیلو اینفینیته مال پلی استیشن بود خب و میگفتن آقا این حتی 4K هم نمیتونه اجرا بشه و 60 فریم اینا، اون موقع من قبول می‌کردم آره آقا این چیه، این چرا همچی بازی نفر. ولی وقتی یه چیزی مثل رچتن کلنگ داره 30 فریم 4K اجرا میشه، شاید یه اپشنی داشته باشه که اصلا 1080p 60 فریم اجرا بشه، من تحسین میکنم اون بازی سازو. برای اینکه به جای اینکه بیاد این مزخرفات تبلیغاتی و بیزنسمنی رو راه بندازه، در واقع اومده بازیشو خوب کرده. شما برید به عکس هایی که از تمام بازی پلی استیشن معرفی شده، همشون هم این انجینن، هم اون هورایزن فوربیدن وست، اون خود بازیه. امضا میکنم این ویدیو رو نگه دارید، اون تصاویری که توی میبینید هورایزن فوربیدن وست میبینید خود بازیه. گیم پلی نیست ولی خود بازیه. این یک. دو،
اون تصویری که از اسپایدرمن اومده شما فقط به جزئیات نگاه کنید. اون جزئیاتی که شما دارید می‌بینید نه ربطی داره به اس اس دی پلی استیشن، نه ربطی داره به کارت چه می‌دونم جی پی یوش، نه ربطی داره به سی پی یوش، نه ربط داره به یه بازی سازی که وقت گذاشته، استعداد داشته و وقت گذاشته بازی با جزئیات ساخته. همین بازی ساز تعیین میکنه بازی چجوری باشه کیفیتش. چه میدونم مال اون دیمن سولز ریمیکش که اصلا حالا گیم پلیش ما هنوز ندیدیم ولی تصاویری که داریم میبینیم قشنگ تونسته حس اون چیزی که میازاکی میسازه رو 10 برابر کنه. همینجا رچتن کلنک رو ببینید. رچتن کلنک اصلا باور نکردنی، از انیمیشنش رو برید دانلود کنید نگاه کنید، از اون بالاتر کیفیت گیم پلیش. برای من مهم نیست آقا اصلا داره رو 720p 60 فریم اجرا 20 فریم اجرا میشه. تصویری که دارم میبینم خوبه، تصویری که من دارم میبینم کندی توش وجود نداره. بریزید دور این مزخرفات فنبویی رو. اینا فنبویای ایکس باکس میخوان با این مزخرفات، چون تنها چیزایی که میتونن دربارش صحبت کنن همیناست. تا دیروز میگفتن آقا نمیدونم پلی استیشن چیه، الان بحث جدیدشون راه انداختن که آره پلی استیشن 650 گیگ حجم داره. دیگه هیچی پیدا نکردن. دیگه آره بهتونم گفتم هر وقت خبر خوبی از پلی استیشن 5 میاد بلا استثنا یا مثلا یه خبر برای درباره هیلو هست. اون روز خبر بعد درباره هیلو این بود که آره سازنده‌اش میخوان چی میگن پشتیبان از ایکس باکس 1 رو حذف کنن، اسمارت دلیوریشو بردارن. این خبر اومد همه جامعه ایکس باکس تو به هم سریع همون روز یه خبر اومد که آره یکی از سازنده‌های پلی استیشن از دوره بهش اطلاع اومده و خیلی جوان مردانه به یکی از این به این توییترهای چیزا مال فهمای ایکس باکس گفته که آره پلی استیشن خیلی بده، ما نمیتونیم روش بازی بسازیم، 650 گیگ بیشتر درایو نداره، کم میآوردیم کم آوردیم جا. این چه وضعیتیه؟ الان ایکس باکس 1 ترابایت گذاشته در اختیارمون، خیلی ایکس باکس بهتره. خب الان این وضعیتی صنعت گیم به وجود اومده و 2 ماه دیگه مونده که این کشتی غرق شه. دارم بهتون میگم 2 ماه دیگه مونده که این کشتی به طور کامل غرق شه. خودتون غرقش کردین و حقتونه که اینجوری باشه. شما فکر میکنید مایکروسافت پول زیاد داره و غرق نمیشه؟ صبر کنید همونجور که میکسر اینجوری یه روز پرت شد، ایکس باکس پرت میشه یه دفعه. و متاسفم برای این اتفاقی که افتاد. ماها نمیخواستیم این اتفاق بیفته. ما میخواستیم یه کنسول دیگه هم باشه که ما رو مجبور کنه بریم بخریم و بشینیم بازی‌های خوبش رو بازی کنیم. همونطور که نینتندو منو مجبور کرد برم کنسولش رو بخرم و بشینم بازی‌های خوبش رو بازی کنم. اوکی؟ ولی نه، ایکس باکس انتخاب کرد که بازی‌های خوب پلی استیشن رو تخریب کنه و بازی خوب هم نسازه. حذف میشی. تموم شده رفت. مرسی که من بودین و ممنون که تماشا کردین. خیلی طولانی شد این ویدیو ولی خیلی برنامه ویژه بود و حالا هرچی ویدیوهای دیگه هم که اومد اونها رو با هم دیگه میریم نگاه میکنیم. به هر حال صدای صبر منم در اومد دیگه. تا قسمت بعدی یادتون نره سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید و لایک هم بزنید. مرسی. تا قسمت بعدی و یه چیز دیگه از نمیگم شو. خدافظ.